حاضرین گرامی به تالار وبینارها و کنفرانس‌های دانشگاه آنلاین زن خوش آمدید. تیم تکنیکی عملیات وبینارها و کنفرانس‌های تصدی نشرات آنلاین محترمانه از تمامی اشتراک کنندگان و برگزار کنندگان برنامه موارد ذیل در جهت حفظ و تنظیم امور تقاضا می‌نمایند. 1. برای مهمانان و دستاندارکاران برنامه که به صورت مستقیم در آجندا سهیم هستند، رول و یا نقش کوهاست داده شده است که دارای یک سلسله مسئولیت‌ها و صلاحیت‌هایی است که می‌خواهیم متوجه آن باشید. لطفاً در بخش‌های هاست منیجمنت که شامل روشن و خاموش نمودن مایک‌های سایر حاضرین، صلاحیت‌های کمره و صفحه، صلاحیت‌های ریاکشن و چت باکس و حاضری و اجازه‌نامه ورود میباشد مداخله ننمایید. این بخش مربوط تیم تکنیکی دانشگاه می شود. ضمناً در صورت روشن ماندن مایک‌های حاضرین و یا بیرون نمودن اشخاص و افراد ناخواسته از جلسه اقدام ننمایید. در صورتی که تعداد اشتراک کنندگان به حد اعظم برسد، تیم تکنیکی برای ثبات و نظم جلسه لینک را بسته نموده و ممکن در حدود 50 ست اضافی را به شکل رزرو خالی نگه دارد. از این رو در صورت آمدن درخواست های اشتراک شما اقدام به اکسپت نکنید. از همه مهمتر این که اگر می‌خواستید جلسه را نسبت به هر مشکلی ناخواسته و تر از مدت زمان معین ترک نمایید و یا به هر دلیل که شده است، لطفاً از فشار دادن گزینه End Call for Everyone که بعد از کنسل برایتان ظاهر می شود جداً خودداری نمایید. حتی ترجیح می دهیم که از گزینه کنسل به صورت کلی پرهیز کنید و مستقیما تب و یا برنامه گوگل میتتان را کلوز یا بسته کنید. دوم، از سایر حاضرین و اشتراک کنندگان در برنامه تقاضا به عمل می آوریم تا پیام های چت باکس را صرفاً غرض سوالات و مسائل مرتبط با برنامه استفاده نمایند. هرگاه معلومات غیر مرتبط توسط افراد پرسیده شد، ممکن شخص مذکور از جلسه حذف گردد. بر علاوه از همه حاضرین جدا تقاضا به عمل می آید تا از علامت بلند نمودن دست هرگز در جریان برنامه استفاده نکنند. این گزینه صرف در بخش سوالات و جوابات مورد استفاده قرار می گیرد. شما می توانید جهت ابراز نظرتان از بخش ریاکشن ها استفاده کنید و در استفاده از آن نیز منصفانه عمل نمایید. لازم به ذکر است که هرگاه در جریان برنامه ارتباطتان قطع شد و یا بیرون شدید، دوباره می توانید از طریق لینک اصلی وارد شوید. همچنان اگر با کدام مشکل تکنیکی برخوردید، می توانید با مدیر صاحب مربوط که با شما لینک برنامه را شریک ساخته است در تماس شوید و اگر مشکل اساسی داشته باشید، آنها تیم نشرات را در جریان خواهند گذاشت. سوم، آجندای برنامه با سایر اشتراک کنندگان از قبل در اشتراک گذاشته شده است. از این رو تغییرات در آن و یا درخواست تغییر در روند آجندا سبب مشکلات برای تیم عملیات وبینارها و کنفرانس ها خواهد شد و از سایر مقامات دانشگاهی تقاضا به عمل می آید که در این زمینه با ما همکار باشند. تشکر از حضور پربارتان. خوش آمدید. سعی نابرده در این راه به جایی نرسی، مزدگر می طلبی طاعت استاد ببر. روز مرگم نفسی وعده دیدار بده، وانگهی تا به لحد فارغ و آزاد ببر. معلمان، استادان، دانشجویان و دانشپژوهان گرامی، گرمترین درود و پرشورترین سلام نثار راه شما که جویندگان دانش و پویندگان بینشید. رئیس و بنیانگذار دانشگاه آنلاین زن جناب محترم پوهنیار عبدالفرید سالنگی، بنیانگذار و معاون صاحب اداری محترم استاد فرید حیدری، معاون صاحب علمی ما محترم پوهنمند سهیلا عرفانی و محترم استاد عادل زمانی معاون صاحب امور محصلان، محترم دکتر محمد شریف علم استانکزی، محترم دکتر زمیر سمری، محترم دکتر نصرت الله فقیدی، محترم دیپلم سید احمد ابراهیمی، محترم استاد فایزه زیرک و استاد بهار عطایی، اعضای هیئت رهبری دانشگاه.
و سپس به همه شما مهمانان نهایت گرانقدر و همه کادر علمی و اداری، رؤسای محترم دانشکده‌های 15 گانه، آمریت‌های محترم، مدیر صاحبان عزیز، استادان گرامی و محصلین ارجمند. به ویژه برنامه تجلیل از روز معلم با من ملاله سالنگی و همکار خوبم فوزیه استانکزی خوش آمدید. امروز گرد هم آمدیم تا به پاس زحمات بیپایان معلمان گرامیمان دمی را در کنار هم بگذرانیم. استادانی که با عشق و فداکاری هر روز در کلاس‌های درس درخت علم را آبیاری می‌کنند و آینده سازان این سرزمین را پرورش می‌دهند. امروز فرصتی است تا به یاد آوریم که چه کسانی به ما آموختند چگونه فکر کنیم، چگونه سوال کنیم و چگونه در مسیر زندگی قدم برداریم. بیایید با هم به این روز ویژه احترام بگذاریم و از خاطرات شیرین و درس‌های ارزشمندی که استادانمان آموخته‌اند سخن بگوییم. از شما دعوت می‌کنیم که با ما همراه باشید و این جشن را با هم به یاد ماندنی تر کنیم. این روز خجسته را به همه استادان گرانقدر ما تبریک گفته بهترین خیر مقدم و صمیمانه‌ترین شادباش‌ها را خدمتتان عرض می‌داریم. کدومتان خیر و وجودتان آکنده از مهر باد. امیدوارم که این برنامه انعکاسی از عشق و ارادت ما به شما باشد. با ما همراه باشید و لحظات زیبایی را در کنار هم رقم بزنیم. ای معلم بوی باران میدهی، در خزان درس بهاران میدهی، ساعتی از عشق میگویی سخن، ساعتی هم درس ایمان میدهی. در آغاز برنامه از شما عزیزان دعوت میکنم به شنیدن صوت دلنشین از محترم بانو زهره میرزاد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فأتيما فرقها فسأل وأما بنعمة ربك فحدث. لا إله إلا الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. أشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك أنقض ظهرك ورفعنا ذكرك فإن العسر مع العسر يسرا. فإذا فرغت فانصب إلى ربك فارغب. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم،
وصلى الله تعالى على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. لایق د درناوی دی او لایق د احترام دی. لایق د درناوی دی او لایق د احترام دی. معلم ستا مقام ته زموږ سلسله سلام دی. طبیب دی د رنځونو او د ګران وطن معمار دی. طبیب دی د رنځونو او د ګران وطن معمار دی. د ټولو افتخار دی. په هر چا باندې ګران لکه د مور لکه د پلار دی. په هر چا باندې ګران لکه د مور لکه د پلار دی. د ټولو افتخار دی. په سپک نظر یې مه ګوره وارث د پیغمبر دی. په سپک نظر یې مه ګوره وارث د پیغمبر دی. زموږ د زړګي سر دی. زموږ د زړګي سر دی. بسم الله الرحمن الرحیم. له هر څه نه د مخکې تاسو ته د نبی کریم صلی الله علیه وسلم هغه ارزښتناکه او نه هېرېدونکې تحفه چې عبارت دی له السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو وړاندې کوم. هیله ده چې زما دروند سلامونه ومنئ او خوشحاله یم چې د علم او پوهې په دې پروګرام کې ستاسو د مهرت ډک لید میلمه یم. په پیل کې یو ځانګړی سلام د پوهنتون رئیس صاحب محترم پوهنیار عبدالفرید سلنګي، محترمو معاونینو، د پوهنځیو رؤساء حاضرینو او محترمو میلمنو او زړه ته رانږدې محصلینو ته وړاندې کوم. هیله لرم چې تاسې ټول له پوره روغتیا او خوښۍ څخه برخمن واوسئ او ستاسې ګډون ته په دې ښکلي پروګرام کې ښه راغلاست وایم. نن موږ د معلم د ورځې په دې ځانګړي موقع کې دلته سره راغونډ شوي یو ترڅو د هغو شخصیتونو قدر وکړو چې زموږ او زموږ د راتلونکي نسل د جوړولو په لاره کې ستره هڅه کوي. زه هم په خپل وار سره د معلم د ورځې په مناسبت ټولو قدرمنو معلمانو ته د زړه له کومې مبارکي وایم. له اغلې زهرا میرزا څخه هم چې په خپل ښکلي تلاوت موږ ته روحاني سکون او الهام وروبخښه او زموږ پروګرام ته یو ښکلی پیل ورکړ، د زړه له تله مننه کوم. اوس هم ستاسو معززو حاضرینو په اجازه غواړم د ښځې آنلاین پوهنتون په لنډه توګه معرفي کړم. د ښځې آنلاین پوهنتون کله چې د زده کړو دروازې په نجونو باندې وتړل شوې، خپل فعالیت یې په 2022 د دسمبر په 28 کې هر یو ښاغلي پوهنیار عبدالفرید سلنګي او میرمن فریده حیدري په مرسته پیل کړ چې د دوی په زیار او نه ستړي کېدونکي هلو ځلو د علم ډیوه د یو روښانه لمر په څېر وځلېده او د تعلیم نه پاتې خویندې لاسنیوی وکړي چې دا یو ستر ابتکار او لاسته راوړنه ده چې د دوی د زیار او هلو ځلو پر مټ لاسته راوړل شوې ده. اوس مهال په دې پوهنتون کې اوسنی او مخکنی دولتي او خصوصي استادان او زیات شمېر علمي او فرهنګي وطنپال او په علم مین شخصیتونه خپل با ارزښته وخت یې د هېواد د راتلونکي نسل د هیلو د پوره کېدو لپاره پرته د کوم مادي امتیاز په رضاکارانه او معیاري ډول وقف کړي دي. د دوی هر یو نه د زړه له تله منندوی یو او د الله پاک نه ورته په دارایینو کې سرلوړی او سعادت غوښتونکي یو. اوس مهال د ښځې په آنلاین پوهنتون کې په 14 بېلابېلو پوهنځیو کې لکه معالجوي طب، ستوماتولوژي، فارمسي، قابلګي، حقوق، اقتصاد، انجینرۍ، کمپیوټر ساینس، ژورنالیزم، شرعیات، ښوونه او روزنه، ارواپوهنه، کرنې او د ژبې او ادبیاتو پوهنځیو کې شاوخوا 14,000 محصلین په زده کړه باندې بوختې دي. په دې پوهنتون کې د تدریس ترڅنګ محصلینو ته د ظرفیت د لوړوالي لپاره لنډمهال او اوږدمهاله پروګرامونه او ویبینارونه هم وړاندې کیږي. هیله ده چې د دې ماښامنۍ له خوږو خبرو اترو څخه په نازکو او خوږو الفاظو خوند واخلو. مننه. دیشبم از تو سبز و آباد شده، از جهل و غم این فکرم آزاد شده. در مکتب پاک و شاد استاد ببین، غم رفت از جانم و دلم شاد شده. تشکر میکنم از همکار خوبم بانو فوزی سانگزی. در این روز بزرگ و باید ماندنی به عنوان نخستین سخنرانی لازم است تا از مؤسس و رئیس دانشگاه ما دعوت کنیم. یکان با بینش عمیق و تلاش‌های بی‌وقفه نه تنها بنیادهای علمی این دانشگاه را بنا نهاده‌اند، بلکه با رهبری حکیمانه خود مسیر آینده سازان این سرزمین را روشن کردند. حضور ایشان در این مراسم مایه افتخار و دلگرمی ماست. با کمال احترام از محترم پوهنیار عبدالفرید سالنگی رئیس و مؤسس دانشگاه آنلاین زن دعوت می‌کنیم تا با سخنان گرانبهای خود ما را از تجربیات و اندیشه‌های ارزشمندشان بهره‌مند سازند.
بسم الله الرحمن الرحیم. جناب ما صاحب علمی، ما صاحب اداری، ما صاحب امور و مسئولان، اعضای هیئت رهبری دانشگاه، رؤسای محترم دانشکده‌ها، اساتید خیلی زیاد گرانقدر و گرانارج، آمرین محترم دیپارتمنت ها، مدیر صاحبان عزیز و دانشجویان عزیز، امیدوار هستم هر کجایی که از این گیتی هستین آبتان سرد و نانتان گرم باشه و از گزند روزگار در امان باشه. و قبل از همه تبریک میگویم، روز بسیار زیاد خیلی خوب و روزی را که در انتظار هر یکی از دانش آموز گرفتگی تا استاد در انتظار چون روزی است. روز گرامی داشت، روز ارج گذاشتن به علم و معرفت، روز ارج گذاشتن به روشنایی، روز نگفتن به ظلمت و تاریکی، روز نگفتن به جهالت. برای تمامی دوستداران علم و معرفت و الخصوص برای استادان و معلمین عزیز، معلمین دوره مکتب و دانشگاه خودم، همیگونه تمام معلمین افغانستان و علل خصوص استادان خیلی زیاد گرانش، استادان زحمتکش، دلسوز، استادان دانشگاه آنلاین زن، استادانی که بدون هیچ چشم داشته تقریبا 2 سال است که چراغ نیمه خاموش دختران محروم از تحصیل را روشن نگه داشتن. استادانی که بدون هیچ چشم داشته آمدن دست دختران محروم از تحصیل را گرفتن. استادانی که به گرد لوگوی عزت و افتخار دانشگاه آنلاین زن جمع شده چراغ را در روشن کردن و چندین هزار خانه را در افغانستان و بیرون از افغانستان از نور علم و دانششان منور ساختند. استادانی که از نفقه فامیلشان کردیت فعال کردن، اینترنت فعال کردن که در خدمت دختران محروم از تحصیل باشند. استادانی که بدون هیچ نوع چشم داشته سیاسی، اقتصادی و منفعت‌های اجتماعی خواستند در این برهه اساسی از زمان دست دختران محروم از تحصیل بگیرند و چراغ نیم پیکر از جامعه افغانستان را به گونه روشن کنند. استادانی که ثابت کردند، در طول تاریخ افغانستان ثابت کردند که اشخاص دلسوز و کادرهای دلسوزی هستند که رضاکارانه در خدمت مردم و ملتشان قرار می داشته باشند. استادان ثابت کردند که مردم افغانستان را تنها رها نمی کنند. استادانی که ثابت کردند آنچه را که آموختند به هر قیمتی که شود برای نسل‌های ما بعدشان را انتقال میدن. استادانی که ریسک پذیرفتند، استادانی که ایثار و فداکاری کردند، استادانی که از وقت و فرصت خودشان مایه گذاشتند برای از این که دختران درس بخوانند و با آینده یا مژده باسواد شدن مادران فردای جامعه افغانستان بدهند. استادانی که ثابت ساختند که به هیچ وجه برای ظلمت، برای جهالت تسلیم نمیشن، نه با ظلمت و جهالت میگن. استادانی که ثابت کردند که مردم افغانستان مردم علم دوست و مردم با معرفت و مردم هستند که زندگی خودشانه، فرصتهای خودشانه وقف روشنایی میکنند. هر چقدر که بگویم هنوز هم کم است. ما به نیابت از دختران محروم از تحصیل، به نیابت از نیم پیکر جامعه افغانستان، دست هر کدام شما بزرگوارانی که به دانشگاه آنلاین زن پیوستین و دست دختران محروم از تحصیل میگیرین میبوسین. شما کسانان هستین که ماحول و پیرامونتان با چراغ علم و دانش روشن ساختید. شما کسانان هستین که هیچ مصلحتی را به خاطر از اینکه دختری باید
علم بیاموزه هیچ مصلحت را مد نظر نگرفت. شما کسانی هستین که ایثار کردین، فداکاری کردین، ریسک پذیرفتین تا در خدمت جامعه علمی افغانستان باشین. ممنون و سپاسگزار همه‌تان. خداوند برای همه‌تان در بدر هر کلامی که برای دختران محروم از تحصیل می‌آموزانین اجر و پاداش بیشمار نصیب کنند. دیگر هیچ توفیق، دیگر هیچ مزد بیشتر از این نیست که ما برای شما بده. واقعا ممنون و فداکاری هایتان ممنون و سپاسگزار شما هستم. پیام دوم ما برای مسئولین و دانشجویان عزیز است. یادتان باشه روزگاران سیاه میگذره. همیگونی که به قول عوام ما شما همیشه متوسل هستیم و میگن که پشت هر شب تاریک روز روشن است. این روزهای تاریک و این زجر و پاداش و این زجر و زحمت کشی میگذره. اما یادتان باشه که فداکاری یک نسلی که آمدن بیشتر از 2 سال در خدمتتان، اصلا این فداکاری هیچ وقت از یادتان باید نره. این فداکاریه که استادی که از نفقه فامیلش رفت اینترنت فعال کرد، فرصت گذاشت که بیا برای تو علم بیاموزونه، این نسل باید یادتان نره، این قشر باید یادتان نره، به هیچ وجه یادتان نره. به خاطر چی که در همچون یک برهه اساسی از زمان کادرهای افغانستان ثابت ساختن بدون هیچ چشم داشته آمدن در خدمت شما قرار داشته باشن. بنابراین تقاضای ما از شماست که حرمت و احترام اساتید بزرگوار ما را بیشتر داشته باشید. این استادایی که امروز برای شما میان علمی آموزانن، اینا هیچ مزدی را کمایی نمیکنن، فقط دلسوزی است و که دارن و میخواین که چراغ علم و دانش در افغانستان با پرتو اندوخته های خودشان روشن نگه دارن. دیگر هیچ مقصد مرام در قبال از اون ندارن. هر کدامش رفتن استادی هم کردن، مزد هم گرفتن، روزی به شهرت هم رسیدن. به هیچ وجه دیگه اینا دنبال از این نیستن که خدای ناخواسته بیان اینجا بگونی که از این که ظاهرا بیان بگن که ما دست دخترای محروم از تحصیل میگیریم اما در باطن چیز دیگه را تحقیق کنیم، چون این چیزی وجود نداره. اینا کسانا هستن که ثابت ساختن که دلشان به شما میسوزه. بنابراین من از تمام شما خواهش میکنم که در همچو یک روز خوبترین توفه و بر یک استاد و این است که بر استاد خود احترام داشته باشین، حرمت استاد خود نگه دارین. قدر این همه زحمات و تلاش های استاد باید مد نظر داشته باشید و انشالله که روز شما هم استاد شدید. برای شما هم آرزوی استاد شدن و معلم شدن داره که انشالله از بین شما کسایی نخواهد بودن که روز خود مصدر خدمت به نسل‌های ما بعد خود قرار گیرن. من صحتم هم خوب نیست، اصلا در اول نمیخواستم که در برنامه هم اشتراک کنم، اما به خاطر از اینکه بی حرمتی به استادان گرانارج ما نشه خواستم که در برنامه حضور پیدا کنم. یک بار دیگر روز جهانی معلمه برای تمامی استادان گرانارج، برای تمامی روشنگران علم و دانش، برای تمامی ناجیان بشریت مبارکباد میگویم و برشان آرزوی خوبی و خوشی و سرفرازی را دارم. انشالله که خداوند در بدر هر کلامی را که برای دختران محروم از تحصیل میآموزند اجر و پاداش بیشمار خداوند برشان عطا بفرماید. بیشتر صحبت نمی کنم چون مایل هستم که بیشتر از استادان خودمون بشنویم، از دانشجویان عزیز بشنویم. با که میتونم به خدمت دیگه همکارانی که اونا هم صحبت خودشان داشته باشن. با معذرت که ساعت ما خوب نیست، اگر گپای ما پراگنده و پس و پیش شد مرا ببخشید. ممنون، سپاسگزار همه‌تان. یک بار دیگر برای همه‌تان روز معلم مبارک و خجسته باد. ممنون. په حقیقت کې معلم د ټولنې یو هغه بې بدیله سرچینه ده چې د خپل زده کوونکو په زړونو کې تلپاتې اغېز پرېږدي. نن ورځ موږ یوازې د معلم د زحمتونو نه مننه نه کوو، بلکې له دوی څخه د راتلونکي لپاره الهام اخلو. له محترم پوهنیار عبدالفرید سالنګي له ښکلې ویناو څخه یوه نړۍ مننه کوم.
زه د دې څخه په زړه کې شکرګزاره یم چې له تاسو سره د پوهنتون په اداري برخه کې د همکارۍ فرصت لرم. ستاسو د رهبرۍ او ملاتړ زموږ د لاسته راوړنو لپاره ډیر مهم دی. د پوهنتون د پرمختګ لپاره ستاسو د هڅو له امله موږ توانیدلي یو چې علمي او فرهنګي فعالیتونه په ښه توګه سرته ورسوو. د پروګرام په دې برخه کې له تخنیکي ټیم څخه د احترام په لوړ کم او پوښتنه کوم ترڅو د محصلینو د مبارکۍ پیغام چمتو شوی ویډیو ګډونوالو ته خپاره کړي. تخنیکي ټیم آستان آن بزرگ انسانی فرود می‌آورم که زیبا سخن گفتن و زیبا زیستن را به من آموخت و من از چشمه زلال معرفتش آتش‌دان سنم را سیراب کردم. ای که الفبای زندگی را از سرچشمه نگاهت آموختم. نمیدانم با چه زبانی از زحمات که دیدید و تلاش‌های شبانه روزی شما عزیزان تشکری را خواهد دادم. فقط می‌توانم برای شما دعا بکنم و از خداوند متعال برای شما طلب سلامتی و شادابی و طول عمر با عزت و عظمت کنم. معلم خوب و عالی. معلم خوب کسی است که خیلی خوب درس می‌دهد، اما معلم عالی کسی است که علمش را با تمام و کمال به شاگردش منتقل می‌کند. هر کدام از انسان‌ها هر شغلی که داشته باشند از مقام و منزلت خاصی برخوردار هست. در این میان شغلی هست که از همه مقامش و منزلتش بالاتر است، چون که شغل حمیدی است. بله، مقام معلم خیلی والاست. نمیدانیم به کدام زبان توصیف کنیم استادانی را که به تمام جهانیان نشان دادند که ما توقف نمی کنیم و چقدر زیرکانه شمعهای علم را گرفتند، به تک تک دروازه هایی رفتند که دیگر تاریک شده بود. می توان در سایه آموختن گنج عشق جاویدان اندوختن، گنج عشق جاویدان اندوختن. اول از استاد یاد آموختیم، اول از استاد یاد آموختیم، پس سودای سواد آموختیم. ای معلم به تو احسان ز خدا می خواهم، ای معلم به تو احسان ز خدا می خواهم، اجر و تکلیف تو در روز جزا می خواهم. تو که از خون جگر پرورش ما کردی، روز شب خالق خود از تو رضا می خواهم. آن که نقاش است و نقشی ساختم، با قلم طرح نوی انداختم، در مسیری واژه های دوستی سطر سطری ز آشنایی داشتم. آن که چون اسطوره های پارسی عین لامی را به میم افراشتم، هم ردیفی انبیا و عارفان کوششی بر جهل و جاهل بافتم. گرچه دانش را گران آموخته‌ای، از کرم آن را چه ارزان می‌دهی. در دلت هر چند داری غصه ها، درس را با روی خندان می‌دهی. یک بار دیگر روز معلم به همه معلمان عزیزمان مبارک باشه. مزید امتنان از همکاران بخش تکنیک بابت تهیه و نشر ویدیوی زیبای پیام‌های محصلین. امروز در این جمع صمیمی فرصت استثنایی داریم تا از زحمات استادان بزرگوارانمان قدردانی بکنیم. ضمن این شایسته است که از یکی از چهره‌های علمی و برجسته دانشگاهمان دعوت داشته باشیم. شخصی که با دانش و بصیرت خود همواره در مسیر پیشرفت علمی دانشگاه گام‌های برداشته و با رهبری روشنفکرانه خود ما را به سوی افق‌های نوین علمی هدایت کرده. با کمال احترام از محترم پوهنمند سهیلا عرفانی دعوت می‌کنیم تا با سخنان گرانبهای خود ما را از تجربیات و اندیشه‌های ارزشمندشان بهره‌مند سازند. معاون صاحب علمی ما محترم پوهنمند سهیلا عرفانی، بفرمایید معاون صاحب.
بسم الله الرحمن الرحیم و بهی نستعین. صدای مرا دارین؟ بله مامان صاحب عزیز. بله. تشکر میکنم از شما. سلام و عرض ادب و احترام دارم خدمت یکایک عزیزان و دوستانی که در این برنامه حضور دارن و از هم اولتر روز معلم و روز سپاسگزاری از دانش و علم خدمت همه شما عزیزان تبریک و تهنیت عرض میکنم. طبیعتاً علم و دانش چراغی هست که انسان را به سوی سعادت راهنمون میکنه و ما و شمایی که در این راه قدم میگذاریم کسانی هستیم که میخواهیم راه یک جامعه را روشن بکنیم، تاریکی های یک جامعه را روشن بکنیم. چقدر زیبا هست که امروز به تجلیل از مقام معلم و دانش نشستیم. من در قدم اول تبریک عرض میکنم این روز خدمت رئیس صاحب دانشگاه آنلاین زن که با تأسیس این دانشگاه و همراهی و همیاری دختران افغانستان بزرگترین قدم در این مسیر برداشتن. به جناب معاون صاحب خانم زمانی و تیم محترم نشرات ما، به خانم عطایی بزرگوار که بسیار همیشه پرتلاش هستند، به خانم رزمجو، به دکتر صاحب آذر، به تمام رؤسایی که تک تک نامشان فراموش کردم نمیشه که بگیرم، به همگیشان تبریک عرض میکنم و در قدم دوم به تمام معلمین عزیز ما، استادان گرامی ما که لحظه به لحظه از زندگی خود وقف این راه کردند و برای دانش اندوزی تلاش کردند و حالا او دانشی که دارن میخوان به اختیار محصلین قرار بدن. برای محصلین عزیز ما تبریک عرض میکنم این روز که واقعا در بین این مشکلات، محدودیت ها و چالش هایی که با او گریبانگیر هستند، علم و دانش را انتخاب کردن تا در این راه برای علم دوستی تلاش بکنن، برای دانش اندوزی تلاش بکنن. چقدر خوشحال کننده هست که ما و شما در چنین روزی دور هم جمع باشیم و برای تجلیل از معلم و تجلیل از مقام معلم صحبت میکنیم. شاید اگر کتاب ها نوشته بشه، اگر شعرها سراییده بشه، اگر دکلمه ها گفته بشه، کم باشه در مقام معلم. و من وقتی که کلیپ دانشجویان ما را دیدم که اونها به چه زیبایی احساسات خود بیان کردند در قبال معلم و در قبال روز معلم و تجلیل از مقام شامخ معلم، چقدر خوشحال شدم که در چنین روزی ما امیدوار میشیم به دانشجویانی که امروز در خانه های خود نشسته هستند اما علم می‌آموزند، اما تجلیل میکنن از مقام معلم، از دانش و میخوان که در این راه گام های عملی بردارن و با ثبات‌تر از گذشته باشن. ما و شما در همین روز معلم که یک روز مقدس هست بیایم عهد ببندیم که تا توان داریم در کنار همدیگر هستیم، تا توان داریم همدیگر حمایت میکنیم. شما محصلین عزیز چه وقت تجلیل میکنین از معلمان خود یا از استادان خود؟ زمانی که به پای درسشان حاضر میشین، زمانی که از علمشان استفاده میکنن، زمانی که سوال میپرسین در درس بدرسین، زمانی که استاد رو وادار میکنین تا از تمام داشته ها و اندوخته های خود به شما بگه و به شما بیاموزن. پس اگر میخوایم واقعا حق معلم رو به جا بیاریم، خوب است که در حاضری های خود، در دانش اندوزی های خود ما این مسئله را ثابت بسازیم که واقعا معلم برای ما مهم هست و ما از معلمین خود می آموزیم، دانش می آموزیم و
با پرس و پالهای خود، با سوال کردنهای خود، هر آن چیزی را که واقعا به اون نیاز داریم از معلمین خود میگیریم. من یک بار دیگه از همه دانشجویانمان خواهش میکنم که در دانشگاه آنلاین زنی که همه رضاکارانه کار میکنن، همه به شکل داوطلبانه فعالیت میکنن، هیچ امتیازی نمیگیرن، هیچ مزد و معاش نمیگیرن، خواهش من از شما این هست که برای دلگرمی استادان خود، برای اینکه استادان شما وقت بگذارن و واقعا ببینن که شما به کار اونها ارزش دادین، به درس های اونها ارزش میدین، واقعا از شما خواهش میکنم که به شکل جدی درس های خود پی بگیرین. حیف است که یک استاد 50 دقیقه یا 1 ساعت یا نیم ساعت وقت خود بگذاره اما محصل حاضر نباشه در صنف درسی. حیف است که یک استاد آمادگی بگیره در صنف و بخواد تدریس بکنه، آن هم بدون هیچ گونه امتیازی، بدون هیچ گونه مزد و معاشی، اما محصل ما حاضر نباشه در سر صنف. و در نقطه مقابل هم از استادان عزیز خواهش میکنم که استادانی که امروز حضور دارن، استادانی که امروز تجلیل میشه از مقام شامخشان، خواهش من این هست که در مقام استادی از هیچ گونه تلاش و کوشش و مسئولیتی که در قبال یک محصل و یک دانشجو بر عهده دارن فروگذار نکنن. حق محصل را ادا بکنن. در ساعتی که تعیین میشه برای محصلین و دانشجوها حاضر هستن، ما گاهی وقتا شنیدیم یا دیدیم که 70 محصل حاضر هست در سر صنف اما استاد یا فرصتی نداشته یا مثلا مشکل داشته یا ای که خدای نکرده ارزش کار نفهمیده و در صنف حاضر نشده. به شکل مجدانه ما میخوایم هر دو طرف مقابل پیگیر این مسئله باشن، هم استادان عزیز و هم محصلین عزیز. از محصلین عزیز هم خواهش میکنم در صورتی که هر استاد خدای نکرده اگر کمکاری میکنه، اگر در صنف حاضر نمیشه، اگر درس را به شکل گوگل میت پی نمیگیره، من خواهش من این هست که محصلین ما اداره را در جریان قرار بدن. بنابراین به همه شما یک بار دیگه من تبریک و تهنیت عرض میکنم. این دخترک من یک نقاشی کشیده به مناسبت روز معلم تقدیم کرده به همه معلمای عزیز. ممنون از همگی شما. من بیشتر وقت شما رو نمیگیرم و خواهش من این هست که واقعا به شکل پیگیرانه معلمین ما، استادان عزیز ما و دانشجویان ما برای اینکه دانشگاه آنلاین زن سر پا بایسته، برای اینکه دانشگاه آنلاین زن برای سمسترهای بعد واقعا به عنوان یک دانشگاه نمونه و برتر در افغانستان معرفی بشه و به جهانیان ثابت بکنه که زنان افغانستان هنوز هم برای دانش می جنگن و برای دانش مبارزه میکنن، این ما به همه ثابت بسازیم و مجدانه پیگیر بحث دانش و تدریس باشیم. ممنون از همگی شما بزرگواران. یک بار دیگه به همه شما، به تک تک شما تبریک عرض میکنم و امیدوار هستم که همیشه و همواره با دانش اندوزی بدرخشید. روز شما بخیر، شب شما بخیر. معلم د ټولنې هغه ستر رکن دی چې د نسلونو د روزنې مسؤلیت لري. معلم د پوهې او اخلاق څراغ دی چې د تیارو څخه رڼا ته د انسانیت لارښوونه کوي. معلم یوازې یو درس ورکوونکی نه دی، بلکې یو الهام بخښونکی شخصیت دی چې د زده کوونکو په زړونو کې د باور، هڅې او موخې اور بلوي. یو ځل بیا د معلم ورځ خپل ټول معززو استادانو ته مبارکي وایم. په دې ارزښتمنده شیبه کې د تدریسي معاون صاحب اغلي پوهنمل سهیلا عرفاني څخه د دې لپاره چې موږ ته یې خپل وخت، پوهه او تجربې په خپل الهام بخښونکې ویناو وقف کړي دي مننه کوم. اوس یو ځل بیا د تخنیکي ټیم څخه غوښتنه کوم ترڅو د محصلینو پیغام ویډیویي کلیپ ستاسو درانه حضور ته وړاندې کړي. د تخنیکي ټیم
خداوند مهربان و بخشنده، سوسن رضا هستم، یکی از مؤسسین دانشگاه انجینری دانشگاه آنلاین زن. ای معلم، ای توان دست من، ای فروغ جان من، ای هست من، از وجودت علم در من جان گرفت، شاخ و برگم معنی ایمان گرفت. روز معلم مبارک باد. لایق درناوی، لایق احترام دی معلم است تا مقام تا زما سلام ده په ډېر احترام سره زه مریم نوري د انجینرۍ پوهنځۍ د شپږم سمستر په نمایندګي غواړم چې د معلم ورځ ټولو زحمتکښو معلمینو ته مبارکي ورکړم او ځای لري چې د دوی بېپایانه زحمتونو څخه په دې ورځ کې قدرداني او مننه وکړو. Hi, I am Binazir Razai, one of the women online university students in dentist faculty. I want to say congratulations the Teachers Day for all the tribal teachers around the world, and also because the teachers are the Teachers Day is a reminder for us to that we understand about the importance of role of the teachers in the society. The teachers are the persons who are trying with love and sacrifice to make the future generation. مرحبا خدمت رئیس دانشگاه آنلاین زن دکتر فرید احمد سالنگی، معاون صاحب محترم و همه ارادتمندان. کریم مردی، من مؤسس پوهنځی استوماتولوژی دانشگاه آنلاین زن و تشکر تمام همه ارادتمندان که بو همه بسخزای چون زحمت کسیده و بو گینو خجستانه چوک چوک تبریک برام همه ارادتمندان را تشکر. معلم عزیز، استاد بزرگوار، را به چه توصیف کنم؟ دل دریای لبریز از آرامش است. همچون کوه استوار از حوادث روزگار ایستادگی و همچون ابر باران بر شکوه معرفت بر چمنهای دشت دانش آموختن فرو می‌ریزیم. آری امروز روز معلم است، روز فرشتگانی که فقط و فقط آمده اند بذرهای علم و دانش را در وجود ما نابیاری کنند. روز عزیزانی که باید از مقام بالایشان تقدیری شایسته به عمل آورد. از تو گفتن کار یک دل داده است. قلب تو قلب سفید و ساده است. هرچه میدانم تو یادم داده ای. پندهایت پاک و فوق العاده است. از معلم شعر گفتن ساده نیست، چون معلم آدمی آزاده است. دست پاکش معنی مردانگی است، سر به مهر و بر سر سجاده است. گفته بودم پیش از این یک بار من، قلب تو قلب سفید و ساده است. ضمن سپاس از همکاران بخش تکنیک و محصلین عزیز بابت تهیه ویدیوهای خیلی زیبا و پیام‌های خیلی ارزشمند. در این قسمت برنامه دعوت می‌کنیم از محترم دکتر محمد شریف علم استانزی، عضو هیئت رهبری دانشگاه که با بینش عمیق و رهبری حکیمانه خود همواره با ما همکاری نمودند. از ایشان دعوت می‌کنیم تا با سخنان ارزشمند خود این مراسم را رونق بخشند. بسم الله الرحمن الرحیم. ثنا و صفت بر پروردگاری که علم را رفعت داد و درود بر پیامبری که تصدیق رسالتش توسط زن یعنی ام المؤمنین خدیجه الکبری صورت گرفت. سلام و احترامات به جناب رئیس، معاون صاحبای محترم، رؤسای پنجایهای مربوطه، اساتید گرانقدر و همچنان محصلین و سایر همکارانی که در این جلسه حضور دارند. ما هم به نوبه خود سخنان چند در صفت استاد بودن و معلم بودن از آدرس دین مبین اسلام انشاءالله اشاره خواهیم داشت. و قبل از اینکه به صحبت‌های خود بپردازم، در قدم اول برای تمام اساتید گرامی روز خجسته معلم را برایشان تبریک میگویم، چون این روز برای استادانی هستند
و معلمینی هستند که چون شمع خود می سوزند و جهان را منور می سازند. خصوصا در پانتون آنلاین زن که کوشش خسته ناپذیر خود را برای تدریس خواهران گرامی که از درس و تعلیم محروم شدند و توسط این روزنه امید که عبارت از پانتون آنلاین زن است، توسط آن با جد و جهد و کوشش های خود تدریس خود را ادامه می دهد. دوستان گرامی و اساتید گرامی، اولین معلم انسانیت و اولین معلم ابوالبشر حضرت خداوند جل جلاله بود. چنانچه در سوره بقره الله تبارک و تعالی می فرماید و علم الآدم الاسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال انبئوني باسماء هؤلاء ان كنتم صادقین. حضرت خداوند جل جلاله برای حضرت آدم علیه السلام تمام اسماء کائنات و مسائل برایش آموخت که علم لدنی به حضرت آدم علیه السلام تفهیم شد و بعد از او این اشیا را به نزد ملائکه گذاشت. حضرت خداوند جل جلاله که نام این اشیا را بگیرد. ملائکه از آن عاجز شدند چون علم در این مورد نداشتند و فرمودند عاجزی خود را که ما آنچه را می‌دانیم که شما برای ما آموختید. بنابراین چالش حضرت خداوند جل جلاله در برابر ملائکه و خلقت حضرت آدم علیه السلام بالواسطه علم بود و خداوند جل جلاله اولین معلم انسان و ابوالبشر حضرت آدم علیه السلام. از سوی دیگر از دیدگاه دین مقدس اسلام و دینی که ما شما به او ایمان داریم دائما در مقابل جهل، بربریت و ظلم مبارزه نموده است. رسالتی که حضرت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم 1400 سال پیش آورد در منطقه جزیره العرب، خصوصا در مکه معظمه، برخورد که با زنان صورت می گرفت، جهل و بربریتی که با زنان وجود داشت، میراث بر زنها داده نمیشد، حقوق حقیقشان برشان داده نمیشد. حضرت رب العزت خداوند جل جلاله و حضرت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم وحی را نازل کرد و اولین وحی به اقرا بود. اقرا به معنای خواندن. مفهوم اقرا به معنای خواندن که از تعلیم و تعلم گرفته شده که یک کسی تعلیم میده برای کسی و دیگه تعلم میآموزه. بنابراین اولین وحی الهی به اقرا آغاز شد. به مو اساس است که مبارزه دین مقدس اسلام با جهل و بربریت است. به مو اساس است که حضرت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم می فرماید انما بعثت معلما، ما برای بشریت مبعوث من حیث معلم شدم و معلمیت او در نصوص قرآنی که از جانب وحی الهی به وحی جلی آمده و همچنان وحی خفی که احادیث گرانبهای رسول اکرم صلی الله علیه و سلم است ثابت است. و همچنان الله تبارک و تعالی به حضرت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم می فرماید که تو ای رسول اکرم صلی الله علیه و سلم دعا کو که علم مرا بیشتر کنی و قل رب زدنی علما. ای حضرت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم بفرما که ای خدایا علم مرا زیاد کو. بنابراین خداوند علم را تفهیم کرده به انبیاء علیهم السلام که از جمله حضرت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم است. بنابراین رفعت علم و بلندی علم در دین مقدس اسلام ارزش باسزای دارد. از نظر قواعد منطقی ما یکی مسائل حسن لذاته داریم و دیگه قباحت لذاته داریم. حسن لذاته یعنی آن چیزهایی که در ذات خود نیکو هستند و قبیح لذاتی آن چیزهایی که در ذات خود بد هستند. و این دو مسئله را اگر ما در علم و جهل مثال بتیم، علم حسن لذاتی است یعنی در ذات خود علم خوب است. علم چیز بدی نیست. هر علم که باشه، علم تکنولوژی معاصر باشه، علم دین باشه، علم دنیا باشه، تمام علوم در ذات خود نیکو هستند. اما جهل که است، نادانی که است، این قبیح است، یک چیز بد است در ذات خود. بنابراین جهل و نادانی توسط علم بالا میشه و این علم کی میآموزه؟ استاد و معلم میآموزه. بنابراین تا با حالی که
علم سینه به سینه، سلسله به سلسله، عصر به عصر انتقال کرده، تمامش توسط معلم کرده و معلم است که این علم را سینه به سینه از یکی به دیگه رسانده است. ما از معلمین آموختیم و امو آموختن ما بود که برای شما میرسانیم او را. آینده شما هستین، شما این علم میآموزین و به دیگران میآموزانیم. همی است که علم سینه به سینه یکی بر دیگه میرسه. همی است که علم حسن لذاتی، یعنی در ذات خود یک چیزی خوبی است. چیزی دیگه که میخوایم برای احترام استاد اشاره کنم که استاد احترامش چقدر از نظر بعد اعتقادی ما و همچنان بعد اجتماعی ما. معلم یا استاد اگر ما یک حرفی را هم از او آموخته باشیم، او مولای ما است و از او احترامش بالای ما واجب است. چنانچه حدیثی که از رسول اکرم صلی الله علیه وسلم روایت میشه میفرماید من علمنی حرفا فهو مولای. کسی که برای ما یک حرف را آموخته باشه او از جمله مولای ما و استاد است. در یکی از روزها امام ابو حنیفه رحمه الله در حلقه درسی خود نشسته بود. یک یهودی از اون مسیر تیر میشد. امام ابو حنیفه رحمه الله به احترام او یهودی استاد شد و احترام او را کرد. شاگرداش پرسان کردند که چطور برای احترام ازی استاد شدی؟ گفتی استادم است. گفت چگونه تو یک عالم متبحر در عصر خود هستی و تمام در او عصر تمام جهان اسلام بر علم تو محتاج است و چگونه شما برای یهودی احترام کردید؟ گفت این یهودی که است این سگباز است. به اصطلاح ما شما که میگیم سگباز است یعنی سگا را نگاه میکرد. ما از نظر علمی نمیفهمیدم که می سگ چی وقت بالغ میشه. بنابراین پیش از این یهودی رفتم. این یهودی بر ما آموخت که اینی علامه بلوغ سگ است. بنابراین یک حرف را ما از او آموختم. بنابراین احترامش بالای ما واجب است که ما به احترام ازی برخواستم به پا و احترامش را کردم. بنابراین علم و معلم دارای درجه عالی است. چنانچه الله تبارک و تعالی می‌فرماید بسم الله الرحمن الرحیم یرفع الله الذین آمنوا منکم والذین اوتوا العلم درجات. رفعت داد خداوند علم را، رفعت داد خداوند از جمله شما آنهایی که ایمان آوردند و در بین مؤمنان آنها را رفعت داد که علم دارند. بنابراین تفاوت بین علم و جهل را هم حضرت خداوند جل جلاله در آیه دیگه توسط استفهام انکاری از نظر قواعد دستور زبان عربی حکایه میکنه. بسم الله الرحمن الرحیم هل یستوی الذین یعلمون والذین لا یعلمون. اینجا حل از نظر دستور زبان عربی استفهام است. اینجا استفهام انکاری را میگه. استفهام انکاری به این معنی که خداوند میدانه که کسایی که میدانن و نمیدانن با هم برابر نیستن، لیکن این را به استفهام انکاری کرده. آیا کسایی که میدانن و نمیدانن با هم برابر هستند؟ جواب این استفهام انکاری لا است. نه خیر، کسایی که میدانن و نمیدانن برابر نیستند. بنابراین برابری و نابرابری توسط علم و جهل، علم است که بر جهل برتری داره و علم معلم میرسانه. بنابراین معلم دارای مرتبت و بلندی بالای است. بنابراین بالای ما لازم است که از معلمین خود احترام کنیم و از معلمین خود بیاموزیم. خصوصا در این قانون علمی که عبارت از دانشگاه آنلاین زن است، ما یک جا شدیم به حضور رهبری گرانبهای جناب و با تدبیر جناب رئیس صاحب سالنگی و معاونین صاحبای محترم، رئیس صاحبای دانشگاه ها و همچنان دانشکده ها و همچنان هیئت رهبری تا برای شما مدیریت خوبی را در قسمت تدریس در شیوه های اکادمیک با معیارهای ملی و بین المللی برای شما ارائه نماییم و شما از علم عصر فعلی در دانشکده های چهاردگانه پانتون آنلاین زن مستفید شدید و این کمال افتخار برای تمام استادای ما هستند که امروز در تجلیل روز برای اساتید گرامی خود هستید. باز هم از خالق لایزال استدعا دارم که تمام اعمال حسنه شانه که از استادای گرامی است، خصوصا تدریسی که در این پانتون میکنن و خاص بر رضای الله میکنن، این را از اجر و پاداش برایشان خالی نگردان و در حسناتشان در روز مبادا برایشان حساب کن. و
از دربار خداوند مجددا برای رهبری دانشگاه آنلاین زن، خصوصا جناب رئیس که در حالت مریضی هم در این جلسه با ما هستند، صحتیابیشان استدعا دارم. تشکر از توجهتان. خدا کنه که صحبت های ما خسته کن نبوده باشه و چند نکته در این عرصه برای شما ارائه کرده باشم. تشکر از توجهتان. زما ښوونکي هغه څوک دی چې زما د ژوند یو مهمه برخه جوړوي. هغه یوازې د کتابونو له مخې تدریس نه کوي، بلکې د ژوند د هر اړخ لپاره زما لارښود دی. زما ښوونکي زما د ذهن او فکر رڼا کوي او ماته د علم د لاسته راوړلو لاره او هدف ښیي. له محترم عزتمند ډاکټر صاحب محمد ظریف علم ستانکزي صاحب څخه د غوره ویناو څخه ډیره منندوی یو. د پروګرام په دې برخه کې بلنه ورکوم تخنیکي ټیم ته ترڅو د کلمې ویډیو ګډونوالو ته خپاره کړي. در مجالی که برایم باقی است باز همراه شما مدرسه‌ای می‌سازیم که در آن همواره اول صبح به زبان ساده مهر تدریس کنند و بگویند خدا خالق زیبایی و سراینده عشق آفریننده ماست. مهربانی است که ما را به نیکویی، دانایی، زیبایی و به خود می‌خواند. در مجالی که برایم باقی است باز همراه شما مدرسه‌ای می‌سازیم که خرد را با عشق، علم را با احساس و ریاضی را با شعر، دین را با عرفان، همه را با تشویق تدریس کنند. هیچ کس چیز را حفظ نباید بکند. مغزها پر نشود چون انبار. قلب خالی نشود از احساس. درس‌هایی بدهند که به جای مغز دلها را تسخیر کند. از کتاب تاریخ جنگ را بردارند. در کلاس انشا هر کسی حرف دلش را بزند. مشق شب این باشد که شبی چندین بار همه تکرار کنیم: عدل، آزادی، قانون، شادی. امتحانی بشود که بسنجد ما را تا بفهمند چقدر عاشق و آگه و آدم شده ایم. در مجالی که برایم باقی است باز همراه شما مدرسه‌ای می‌سازیم که در آن آخر وقت به زبان ساده شعر تدریس کنند و بگویند که تا فردا صبح خالق عشق نگهدار شما. باید دنیا را کمی بهتر از آنچه تحویل گرفتیم تحویل بدیم، خواه با فرزند خوب، خواه با باغچه‌ای سرسبز، خواه با اندکی بهبود شرایط اجتماعی و اینکه بدانی حتی فقط یک نفر با بودن تو ساده‌تر نفس کشیده یعنی موفق شدی. استادان عزیز، شما جهان ما را کمی بهتر کردین، کمی آگاهتر و کمی انسانتر. روزتان مبارک. تشکر میکنم از همکاران بخش تکنیک بابت نشر دکلمه خیلی زیبا. در این قسمت برنامه از عامر صاحب استادان دانشگاه آنلاین زن دعوت به سخنرانی می داشته باشیم. ایشان با همکاری و تلاش بی‌وقفه سهم بسزایی در پیشرفت علمی دانشگاه داشتند و با فعالیت‌های خود محیط پویا را برای ما فراهم کردند. با کمال احترام از محترم استاد آسیه امانی، عامر صاحب استادان دانشگاه آنلاین زن دعوت می‌کنیم تا با سخنان گرانبهای خود این مراسم را رونق بخشند.
محترم استاد آسیه امانی آمر صاحب استادان دانشگاه آنلاین زن، اگر صدای ما را دارین و در جلسه هستین لطف نموده سخنان ارزشمندتان را ارائه کنید. زما د هرې بریا شاته زما د ښوونکي ملاتړ او لارښوونې وجود لري. زما د شخصیت په جوړونه کې لویه ونډه لري. ماته یې ښودلي چې څنګه د ژوند له ستونزو سره مخامخ شم او څنګه د علم له لارې خپل راتلونکي ته رڼا ورکړم. زما ښوونکي یوازې د پروګرام په دې برخه کې یو ځل بیا تخنیکي ټیم څخه پوښتنه کوم ترڅو د کلمې ویډیو ګډونوالو ته خپره کړي. ای خدای عشق، ای ام الکتاب، ای معلم، ای سراسر آفتاب، تو به ما آموختن آموختی، همچو شمع در بین ما می سوختی. در پی سوز و گداز و سوختن، فکر تو تنها بود آموختن. ابن سینا و ابو ریحان را در پی علمت فدایی کرده ای. شغل تو شغل تمام انبیاست، جای تو در آسمان و در سماست. زاده لاهوتی و از نسل خاک، از سخن گفتن نداری هیچ باک. در کتاب دل نویسم با مداد، ای معلم روز تو تبریک باد. تشکر میکنم از همکاران بخش تکنیک بابت نشر دکلمه‌های خیلی زیبا از محصلین عزیز که بعد از جلسه ما قرار گرفته بودند. در این قسمت برنامه مجددا درخواست می داشته باشیم از محترم استاد آسیه امانی آمر صاحب استادان دانشگاه آنلاین زن تا ما را در این بخش برنامه از سخنان ارزشمندشان بهره مند بسازند. آمر صاحب بزرگوار، اگر مشکلتان برطرف شده و هستیم در جلسه، منتظر صحبت ارزشمندتان هستیم. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام و یاد خدای مهربان، خدایی که نخستین آموزگار بود وقتی که رسولش را به لفظ اقرا به خواندن امر نمود و خواندن را برایش آموخت. و درود و صلوات بیکران بر روح و روان پاک معلم بشریت، اسوه انسانیت حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم و عرض سلام و درود احترامات دارم حضوری تماما حضاری
محترم و گرانقدر رئیس و مؤسسی دانشگاه آنلاین زن جناب رئیس بزرگوار عبدالفرید سالنگی، جناب معین صاحبای نهایت گرانقدر و ارجمند، رؤسای بزرگوار دانشکده‌ها، اساتید محترم و متحد، عاملین و مدیران تدریسی، محصلین نهایت معزز و همچنان پرتلاشی که با وجود این همه چالش‌ها و محدودیت‌ها آمدن اینجا تحصیل میکنن و میآموزن و همه بزرگوارا و ارجمندانی که در این محفل امشب هستن. امیدوارم هر کجایی هستید لباس و عافیت بر تن باشه و از گزند بد روزگار در امان باشید. در قدم نخست بسیار عفو میخوام چون فکر کنم مایک من مشکل داشت، شما صدا میکردید اما اینجا من هر قدر کوشش میکردم مایکم آن نمیشد، بازم بخشش زیاد باشد. و بعد جا دارد روز معلم، روز مبارزین راهی تعلیم و تحصیل را به تمام اساتید بزرگوار و گرانقدر، بالخصوص اساتید متحد و ارجمند دانشگاه آنلاین زن تبریک و تهنیت عرض می‌کنم. و به مناسبت روز معلم فرصتی است تا قدردانی و ایرادات خود را به تمام معلمانی که چراغداران دانش علم هستند ابراز کنم. معلمانی که با عشق و فداکاری مسیرهای روشنی را برای ما ترسیم کردند و با آموزه های خود نه تنها ما را در عرصه های علم و دانش بلکه در عرصه های زندگی و روزمره و انسانیت راهنما و راهنمایی کردند. به لطف آموزه های ارزشمندی این اساتید بزرگوار است که ما توانستیم امروز مسیرهای خطیری چون خودشناسی و خداشناسی گام برداشتن و بتوانیم در این راه‌ها از خود دستاوردهایی داشته باشیم. معلم آن هست که با اشک جایی و آنجا که با خون درختی آگاهی و بیداری را در جامعه آبیاری می‌کنند. در دانشگاه آنلاین زن ما به اهمیت آموزش و نقش معلم در شکوفایی استعدادهای پنهان دختران محروم از تحصیل سرزمینمان ایمان و باورمند هستیم. معلمان و اساتید بزرگوار به عنوان بنیانگذاران آینده با هر کلمه و هر ساعت آموزشی که از طریق خط آنلاین برای این دختران محروم از تحصیل زمینه علم و آموزش مهیا میکنند، ما امیدوار به ساختن فردای بهتر و قوی‌تر هستیم. این اساتید نه تنها به وسیله کمک میکنن، به وسیله تدریس میکنن، نه تنها علم را برای دختران منتقل میکنن بلکه ارزش‌ها، اخلاق و روش‌های دیگر را نیز در دل این دختران محروم از تحصیل نهادینه می‌سازند. در این ویژه برنامه با احترام و محبت یاد و معلمان بزرگ نمودن قدردانی می‌کنم و همچنان ابروی که ما میتونیم معلمی برای دیگر باشیم. ما میتونیم با اشتراک گذاشتن دانش و تجربات خود در ساختن یک جامعه یا یک جامعه بوی علم و همچنان عطر و رایحه علم و شامل مدرسه نقشی مؤثری میتونیم ایفا کنیم. و همچنان باید داشتم که دانشگاه آنلاین زن با پاس قدردانی از تمام اساتید بزرگوار متحد، اساتید گرانقدر و محترم ارجمندی که آمدن اینجا به گونه ریزاکارانه با دختران سرزمینشان، با دخترانی که روزها، ماهها، سالها میشن در بی دانشگاه، در بی تحصیل بروشان بسته است، آمدن اینجا همکاری نمودن از طریق پلتفرم آنلاین از گوگل میت برای اینا زمینه تحصیل را مهیا کردن به گونه ریزاکارانه با وقت کردن وقت گرانبهاشان. ما به پاس این خدماتشان برای اساتید بزرگوار
تقدیرنامه هایی در نظر داریم که خوشبختانه تقدیرنامه یک تعدادی از دانشکده های ما تکمیل شده است، تمام شده است و یک تعداد از دانشکده های دیگر ما هنوز تقدیرنامهشان تکمیل نشده که در اسکرینی پلتفرم گوگل میت هم یک نمونه از این تقدیرنامه ها به اشتراک گذاشته شده از طریق تیم تکنیکی ما انشالله با تکمیل نمودن تماما این تقدیرنامه ها باز هم محفلی با شکوه هم مثل محفل امشب برای اساتیدمان به پاس قدردانی، به پاس زحمات و تلاش هایی که در طول یک سمستر یا 2 سمستر همراه با دانشگاه آنلاین زن همراه با دختران محروم از تحصیل سرزمینشان داشتن می داشته باشیم. در پهلوی این تقدیرنامه همچنان ما برای اساتید بزرگوارمان وریفیکیشن لتر در نظر داریم. اساتیدی که نیازمند هستند می توانند با درخواست نمودن با عملیات استادا و همچنان به مدیریت تدریسی دانشکده مربوطهشان در زمینه معلومات خود شریک نمودن. ما میتونیم بر اونها هم وریفیکیشن لیتر نیز ترتیب تنظیم نماییم که خوشبختانه تا فی الحال برای یک تعداد اساتیدی که نیازمند برای وریفیکیشن لیتر بودن ما برای اونها آماده ساختیم و در دسترسشان قرار گرفتیم. از اینکه وقت کم است نمیخوام حرفام به درازا کشیده شود. باز هم یک بار دیگر روز معلم را به تمام اساتید بزرگوار تبریک و تهنیت عرض میکنم. به امید موفقیت همه شما اساتید محترم و گران ارج و به امید یک جامعه پویا، یک جامعه که از گوشه گوشش دیگر بوی علم و رایحه علم، عطر علم و ندای دخترانی که آراسته با گوهر علم و دانش باشند انشالله امیدواری آن روزها هستیم. با حرمت و تشکر زیاد. معلمان یوازې علم نه در رسوي بلکې د ژوند درسونه هم راکوي. یو معلم زموږ شخصیت، اخلاق او ارزښتونه جوړوي. نننی پروګرام ستاسو د فکر او تجربو په شریکولو سره یو ارزښتمن علمي بحث ته بدل شو. ستاسو هر اړخیزې ویناوې موږ ته نه یوازې د نوي فکر دروازې خلاصې کړې بلکې زموږ وړتیاوې او مهارتونو ته یې ډېر پرمختګ ورکړ. له اغلې عزتمند استاد آسیه امانی د پوهنتون د استادانو عامرې له خوږو خبرو اترو څخه یوه نړۍ مننه کوم او د پروګرام په دې برخه کې یو ځل بیا د تخنیکي ټیم څخه غوښتنه کوم ترڅو د کلمې ویډیو ګډونوالو ته خپاره کړي. ممتاز و نمونه شدن برای 1 سال است و ماندگار شدن برای 1 عمر. سلام بر معلمی که هر سال نمونه است و 1 عمر ماندگار. استادان عزیز روزتان مبارک و که جهانی از نور با شما مبارک گشته است. تبریک و مبارکتان باد.
در این روز فرخنده و باید ماندنی فرصت را مغتنم شمرده از استادان گرامی ما که در برنامه حضور دارند و میخواین صحبت داشته باشن احترامانه تقاضا میکنیم که دستشان را بلند کنن و اگر صحبت داشته باشن، پیام تبریکی داشته باشن، در برنامه با ما اجازه بدارن. استادان بزرگوار اگر میخواین صحبتی داشته باشین لطفا دستتان بالا بکنید. دست استاد بزرگوار ما بلند است. استاد کریمی بزرگوار بفرمایین، از شما میشه. عرض سلام و احترام به همه استادان گرام قدر و مخصوص به رئیس این دانشگاه، رئیس سالنگی صاحب. همه بخیر. امید که تا به فکرن از برکت و خوشی الله و نعمت الله و کمک های الله سپری کرده باشه روزتون. و اولا تر از همه روز معلم به همه معلمان گرام قدر و زحمتکش و مهربان تبریک میگویم. امید که همه معلمان بتوانند و توانسته همچنان با یک کس کمک خدمت به همه خواهران ما که در این زمان یک کم درد دارند، یک کمک یک خدمت را کند. واقعا جا دارد تشکری کنم از رئیس سالنگی و مدیر صاحب بخش ستومالجی که مرا لیاقت استادی را دانست که برای بخش مقام انتصاد دارد. اگر این علاقت این بخش را نداشتم، واقعا تشکر جا دارد تشکر یک جهان از همین اشخاصی را کنم. واقعا همچنان از رئیس سالنگی که هر قدر تشکری هم کنم کم است، چون این کمک را که کرده به حق خواهران ما فکر نکنم هیچ وقت تا دم مرگ فراموش ما شود. و آرزو میکنم و دعا میکنم همه خواهران ما که درد دیدن، مشکل را سپری کردن، انشالله با کمک و یاری الله یک روز مکاتب و مکتب‌ها ها باز خواهد شد و با آرزوهایشون خواهد رسیدن. و دعا میکنم با آن اشخاص غریبی که پسرانی که با مشکلات مواجه هستند و مخصوص به استادانی که زیادتر استادهایی که من میبینم و موقعیتم دیدم اما مشکل مواجه بودن، الله با آنها کمکی را کند. و جا متشوت آرزو میکنم و دعا میکنم با الله پاکی که برای سب سالنگی و با استادان گرام قدری که مانند شماها یک مقام بلند و به همتان دیدار خانه خود را و به همه شماها جنت فردوس نصیب کند. تشکر یک جهان از همتان و تشکر یک جهان از مدیر سیمالید شما که برای موقعیت یا چانسی صحبت کردن دادن. واقعا تشکر یک جهان. زیادتر وقتتون نمیگیرم. تشکر یک جهان. بازم روز معلم به همه معلمان گرام قدر و زحمتکش و مهربان تبریک عرض میکنم. وقتتون خوش. تشکر یک جهان. جهان سپاس از سخنان ارزشمند شما استاد بزرگوار. ممنونتان. این بخش مختص صحبت استادان بزرگوار ما هست و در این بخش فرصت را واگذار میکنیم به استاد بزرگوار محترم استاد داوود تنین تا از سخنان ارزشمندشان بهره مند سازند. سلام بر شما آقای سالنگی گرامی، هیئت رهبری دانشگاه، بانو بهار عطایی و همه اساتید گرامی که در اینجا حضور دارید. روز استاد بر یک شما فرهیختگان خجستباد عرض میکنم و خیلی خوشحال هستم که امشب در کنار شما، در کنار کسایی که در دل تاریکی، ظلمت و سیاهی آمدین و چراغ دانش به یک نحوی روشن نگه داشتین و دست کسایی گرفتین که از دانش محروم شده. من یک زمان می گفتم که هیچ چیز در افغانستان وجود نداره که ما به او افتخار بکنیم. اگر به سیستم صحی نگاه بکنیم فلج است متاسفانه. اگر به سیستم اقتصادی نگاه بکنیم معیوب است. اگر به حکومت داری نگاهی بیاندازیم ناقص است. و همه اینا برای ما ایر میرسان که هیچ چیز در افغانستان وجود نداره که ما به او افتخار بکنیم. ولی امروز میتونم با اطمینان کامل بگم که
به ابتکار آقای سالنگی یک روند ایجاد شده که ما به او میتونیم افتخار بکنیم و ما برای جناب آقای سالنگی همه اساتید گرامی که در این شرایط در کنار دختران افغانستان استادن افتخار میکنم و روز معلم به تک تک شما عزیزان خجستباد میگم. شب بر همه شما خوش. خدا نگهدار. تشکر میکنم. ممنون از صحبت‌های ارزشمند شما استاد گرامی و از حضور ارزشمندتان در برنامه امشب. فرصت سخن را واگذار میکنیم بر رئیس صاحب دانشکده شرایط ما محترم دکتر امین الدین مظفری و این مورد رو هم میخوایم خاطر نشان بسازیم که این بخش مختص استادان گرامی ما هست. محصلین عزیز میتونن که فرصتشون را بعداً باش. بسم الله الرحمن الرحیم. دکتر صاحب بزرگوار رئیس صاحب دانشکده شرایط بفرمایید. بسم الله الرحمن الرحیم. حامدا و مصلیا و بعد. با عرض سلام خدمت مقام ریاست دانشگاه آنلاین زن، معاونین معزز و همه منصوبین اداری و تدریسی این دانشگاه خوشنام، اجازه بدهید که ما هم به نوبه خود با استفاده از این فرصت روز جهانی معلم را به تک تک معلمین عزیز در سراسر جهان، به ویژه استادای معزز و بزرگوار و ایثارگر دانشگاه آنلاین زن از صمیم قلب تبریک و تهنیت بگویم. اجازه بدهید که با افتخار بگویم که معلمی شغل انبیا و یک حقیقت قرآنی است. افتخار داریم که پیرو دینی هستیم که اولین انسانی که در روی زمین آفریده شده از دیدگاه دین معلم بوده و بعد از کسب افتخار لقب معلمیت مسجود ملائکه قرار گرفته است و افتخار عزیز داریم که پیرو دین و اندیشه و مکتبی بوده باشیم که آغاز برنامه‌اش از تعلیم و تعلم و با معلم و متعلم شده است. متعلم به نام محمد در صنف درسی به نام غار حرا با مضمون به نام قرآن پیش استاد به نام جبرائیل زانوی تلمذ زده و بالاخره برنامه خود را با علم و دانش آغاز کرده است. اجازه بدهید که با افتخار بگوییم که پیرو دینی هستیم که اولین کسی که بعد از گرفتن مسئولیت معلمی به واسطه محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم او را حمایت و تایید کرده است، یک خانم بزرگواری بوده به نام خدیجه الکبری و معلم را به مفهوم واقعیش برای نخستین بار خدیجه الکبری برای خود معلم که محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم است معرفی کرده و برش اطمینان داده که تو مسیر را انتخاب کردی که این مسیر تربیه امت است، جز سعادت چیز دیگری را در کنار ندارد. بنابراین اساتید بزرگوار، معلمی بزرگترین افتخار است. به همین علت است که پیامبر بزرگوار اسلام صلی الله علیه و سلم
با همه کمالات مادی و معنوی که ازش برخوردار بود با کمال افتخار میگه که انما بعثت معلما، ما به حیث معلم مبعوث شدم. پس این شغل انبیا و این حقیقت قرآنی را به تک تکتان تبریک و تهنیت میگویم و امیدوار استمرار و دوام از این ایثار و فداکاریتان و دستگیریتان از دختران محروم کرده شده از تحصیل کشور ما هستم. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. مزید امتنان از معلم دیم شما محترم استاد امین‌الدین مظفری، رئیس هیئت دانشکده شرایط ما. فرصت را واگذار میکنیم به محترم استاد فرهناز اورکزی از استادان بزرگوار ما که در این بخش برنامه از صحبت‌های ارزشمندشان مستفید بسازند. بسیار تشکر میکنم. من سلام و احترامات خود تقدیم میکنم به جناب محترم رئیس معاونین گرامی و تمامی هیئت رهبری پانتون. در ادامه میخوایم که در کمال احترام و در نهایت صمیمیت و محبت در این روز نیک و در این روز خجسته، روز معلم را به تمامی اساتید بزرگوار که اینجا حضور دارند تبریک بگویم. بر تمامی شما پرچمداران علم و مشعل داران علم تبریک بگویم به عنوان عضو بسیار کوچک این کانون علمی. به نظر من در چنین شرایط این نوع جهاد است و نوع از بالاترین جهاد و من فکر میکنم که جهاد همیشه با توپ و تفنگ نیست و یا همیشه مبارزه با شمشیر داشتن نیست و یا که حتی رفتن در جاده ها و خیابان ها و داد زدن نیست. فکر کنم والاترین جهاد که فعلا جهاد در راه علم است، ای که بخوایم در چنین شرایطی که سایه تاریک جهل و ظلمت همه جا را فرا گرفته و حتی در صدد ازی هستند که نور و مشعله علم را خاموش بسازن، اما تمامی اساتید گرانقدر که در این کانون بزرگ اکادمیک پیوستن خودشان پرچمداران علم شدن و مشعله علم را در مسیر ساختن یک جامعه خردمند روشن ساختن و نگذاشتن که این سایه ظلمت و جهل فراگیر شود. و همچنان به یاد داشته باشین که به خاطر ساختن یک جامعه خردمند ما نیازمند به زنان خردمند و قوی هستیم. و از اینجا به بعد میخوام که بیشتر من محصلین گرامی که اینجا حضور دارن را مخاطب قرار بدم، ای که شما متوجه باشین که با این فعالیت منظم و منسجم و هدف والایی که اینجا به خاطر علم و دانش همه ما جمع شدیم و همکاری میکنیم، باید به این هدف خود متحد باشین و شما باید داشته باشین زنان را که بعد از یک دوره بسیار تاریک بالاخره در دوره ظاهرشاه تانستن که دوباره به حق تحصیل و حق اشتغال خود برسن و با فعالیت‌های منسجم و هدف والایشان که در صدد خیرتمندسازی بودن، اونا تانستن جایگاهشان را در جامعه، جایگاهی که مستحقش بودن، را به دست بیارم و اونا هرگز بر پوشش‌های نامناسب که صد رایشان بود اعتراض نکردن و ارجحیت ندادن، چون اساس و ارزش در صدد خردمندسازی جامعه رسیدن به حق تحصیل و علم است. بالاخره با ثابت ساختن جایگاهشان در دوره داوود خان باعث شد که پوشش اجباری برقه ملغا قرار داده شود. پس شما با جایگاه مناسب اجتماعی با فعالیت‌های مثبت و مثمرتان میتونین که بالاخره بر هر حق مجازی که داشته باشین برسید. پس متوجه باشین که هرگز شما این اهداف و برنامه منسجم که اینجا برای شما ایجاد شده از این به مثبت استفاده بکنین.
که بخوایم در مورد پانتون بگویم که کار مثبت دیگی که شده که من متوجه شدیم است که دختران جوانی که اینجا از پانتونا محروم شدن و اینجا حضور پیدا کردن، این یک دریچه و فرصت بود دختران و خانمای خانه‌دار که به دلیل ازدواج یا هر مشکل دیگه‌ای که بودن نتونستن تحصیلاتشون ادامه بدن، ولی امروز یک دریچه برای اونا باز میشه. من خودم چندین محصل دارم که زنان خانه‌دار هستن، حتی با داشتن 2-3 فرزند آمدن و دوباره به این را ادامه دادن. دقیقاً به همین میگن مسیر درست خردمندسازی جامعه. بازم بسیار تشکر از اینکه به من فرصت دادین و با عنوان عضو کوچک بسیار کوچک از این کانون علمی میخوایم بگوییم که ما در کنار شما هستیم و این بار ما بیشتر از قید ایستادگی را میذاریم، بلکه ما در اینجا شعار میتیم که ما در کنار شما میرویم، روانیم و خواهیم رسید. بازم تشکر، سلامت باشین. جهان سپاس از سخنان ارزشمند شما استاد فروغزای گرامی. تشکر میکنم، ممنونتم. فرصت را واگذار میکنیم به جناب محترم استاد اسمت الله اکبری، آمر صاحب دیپارتمنت انگلیسی ما. آمر صاحب بزرگوار بفرمایید، صحبت ارزشمند شما را میشنویم. سلام و عرض ادب خدمت رئیس صاحب محترم، معاونین صاحب گرامی، هیئت رهبری دانشگاه و رؤسای دانشکده‌ها، آمرین صاحب محترم، مدیر صاحبای گرامی و دانشجویان محترم، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. یک پیام دارم برای استادان گران‌ارج، میخوایم رو ابراز بکنم. استادان گرانمهر، با قلب پر از افتخار و احترام روز معلم برای شما که خودم یک از شما می باشم، چون شما با فداکاری و تعهد در این دانشگاه داوطلبانه برای آموزش برای دختران وطن که محروم از تحصیل که همان حق مسلم ایشان می باشه تلاش میکنید، تبریک عرض میکنم. میدانید که در شرایطی که دختران از چند سال میشه بدین سو از حق مسلم خود که تحصیل می باشه محروم شدن. شما استادان عزیز با از خودگذشتگی و عشق نور امید و زندگی به زندگی آنها روشن نگه داشته اید. هر لحظه که برای آموزش و تربیت این نسل آینده اختصاص داده میشه گواهی بر تعهد شما به علم، آگاهی و برابریه. به عنوان یک معلم و همکار در این مسیر افتخار میکنم که در کنار شما عزیزان هستم و با میشه بگویم که با هم برای ساختن آینده روشن برای دختران وطن ما تلاش میکنیم. از تمام زحمات شما و خدماتی که انجام میدیم که همه به صورت داوطلبانه می باشه سپاسگزارم. با آرزوی روزهای پر از موفقیت و پیشرفت برای همه ما. تشکر. یک جهان ممنون صحبت‌های ارزشمند شما، همچنان آمر صاحب گرامی و از حضور ارزشمندتان در برنامه امشب. فرصت را واگذار می‌کنیم به محترم استاد محمد حلیمی از استادان بزرگوار دانشگاه همدان زند تا در این بخش از صحبت‌های ارزشمندتان ما را مستفید بسازند. استاد بزرگوار بفرمایید. محمد حلیمی. بسم الله الرحمن الرحیم. قال الله تعالی فی کتابه یرفع الله الذین آمنوا منکم والذین اوتوا العلم درجات. هیئت رهبری دانشگاه آنلاین زن، جناب سالنگی صاحب و معاونین علمی و امور محصلان، اساتید گران ارج دانشگاه آنلاین زن، رؤسای دانشکده‌ها، آمرین دیپارتمنت های دانشگاه آنلاین زن، مسئولین و هیئت تکنیکی دانشگاه آنلاین زن که زحمات بسیار قابل قدر را میکشد و محصلین و دانشجویان عزیز، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. خوب استند و بجا و مناسب میدانم که این روز بزرگ را برای همه معلمین و مخصوصا معلمین و اساتید زحمتکش، اساتید ایثارگر و فداکار دانشگاه آنلاین زن و همکاران عزیزمان که من عضو کوچک و حقیر شما نخبگان علمی و شما
دانشمندان علمی هستم. خوب است که این روز را برای شما تبریک بگویم و دو تا نکته مختصر و کوتاه خدمت شما به عرض می‌رسانم. اول اینکه اما قسمی که اساتید بزرگوار، رئیس دانشکده شرعیات، همه اساتیدمان و علما صحبت کردند، جایگاه علم را از نگاه دین مبین اسلام، از دیدگاه قرآن کتاب آسمانی، احادیث و روایات پیامبر عالی قدر اسلام، بله درست هستند که از دیدگاه آیات و از دیدگاه روایات علم و علما، دانشمند و دانشمندان در کل جایگاه بسرفه و بلند و مقام عالی دارد. اما سوالی که مطرح می شود که این مسئله مهم و سوال این است که ما چگونه و در کل مسلمانان چگونه در شرایطی که در دوران پیامبر و در دوران خلفای راشدین، علاوه بر این که دانشمندان اسلامی، شخص پیامبر عالی قدر اسلام، خلفای راشدین، حلقه ارتباطی میان تمدن‌های ایرانی و مصری و هندی و سایر تمدن‌های آن رو شدن و میان تمدن‌ها تمدن اسلام یکی از تمدن‌های شکوهمند جهان و شکوهمند دنیا شدن. امروز ما در کجای این تمدن‌ها قرار داریم؟ به هر صورت ما امروز یکی از دلایلی که در تمدن‌ها شاید تمدن اسلام از نگاه اندیشه و فکر یکی از تمدن‌های بزرگ هستند، اما عملاً با تأسف امروز چشم ما، امروز فکر ما به سوی دانشگاه‌ها و به سوی دیگران و به سوی تمدن‌های دیگر دوخته شدند. چرا؟ این مسئله بسیار و این سوال مهمی هستند که شاید من استاد یا من معلم چند ساله شاید جواب گفته نتوانم. همه دانشمندانی که اینجا حضور دارند شاید به این جواب برسد و این جواب را پیدا بکند، با معذرت البته. اما امروزی که ما در شرایط بسیار ناگواری قرار داریم، مخصوصا دختران افغان و دختران زجر دیده و دختران مبارز، دانشگاه آنلاین زن را فرصتی بدانیم، دانشگاه آنلاین زن را چانسی بدانیم که تا بتواند استادان ما، هیئت رهبری، مدیریت جناب سالنگی و بقیه استادان عزیز به این سوالهایی که امروز ما در کجای این تمدنها قرار داریم و چرا عقب مانده هستیم، به این سوالا انشاءالله پاسخ پیدا بکنیم. البته این شاید خیلی آرمانی باشد که ما بگوییم که به این سوال ما پاسخ پیدا بتوانیم، اما زحمت و تلاش، پشتکار، انگیزه عالی که ما در اساتید میبینیم، در هیئت رهبری دانشگاه میبینیم، در مدیریت دانشگاه میبینیم، با امید روزی که همه با هم بتوانیم از آدرس دانشگاه آنلاین زن به این مسئله سوال پیدا بکنیم که چرا ما در بین تمدن‌های امروزی که هر کدام سر به فلک کشیده و یا سر بالا میکنه، ما در کجای آن قرار داریم؟ حداقل ما هم بتوانیم تمدن اسلام تمدن اسلام یکی از تمدن‌های باشد که در عرض تمدن‌های دیگر قرار بگیریم و این آدرس و این دانشگاه آنلاین زن را ما یک فرصتی برای حل مشکل امروزی دختران و در آینده یک راه حل برای سوال مهم و اساسی که ما هم جزء از تمدن‌های باشیم، اما قسمی که در دوران پیامبر عالی قدر اسلام و در دوران خلفای راشدین پل ارتباطی شدیم بین همه تمدن‌ها و در آینده هم ما از آدرس دانشگاه آنلاین زن و سایر دانشگاه‌های کشورمان چه در داخل و چه در خارج یک پل ارتباطی شویم برای بقیه تمدن‌های معاصر و تمدن‌های پیشرفت و مترقی جهان کنونی. با عرض معذرت و تشکر از همه عزیزان و مخصوصا بخش تکنیکی دانشگاه که برای بنده فرصت دادن و بار دیگر این روز بزرگ را برای همه معلمین و مخصوصا برای معلمین عزیز و ایثارگر و فداکار دانشگاه آنلاین زن، برای اساتیدی که شبها نمیخوابد تا دست دختران را بگیرد و تا در این شرایط حساس و در این شرایط دردناک دختران را از علم و از دانشش اینها را
اینها را بهره‌مند بسازد. و سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. معلم د کورنۍ د زړه سواندې غړي په څیر دی چې د زده کوونکو د ژوند په هره پړاو کې ورسره ملګري وي. راځئ چې په دې ځانګړې ورځ د خپلو معلمانو د هڅو قدر وکړو او هغوی ته د مینې او احترام پیغام ورسوو. له خپلې خوږې همکارې اغلې ملالۍ سالنګي څخه په مننې سره له تخنیکي ټیم څخه غوښتنه کوم ترڅو د کلمې ویډیو ګډونوالو ته خپره کړي. از تو گفتم کار یک دل داده است، قلب تو قلب سفید و ساده است. هرچی می دانم تو یادم داده ای، پندهایت پاک و فوق العاده است. از معلم شعر گفتن ساده نیست، چون معلم آدم آزاده است. دست پاکش معنی مردانگی است، سر به مهر و بر سر سجاده است. گفته بودم پیش از این یک بار من، قلب تو قلب سفید و ساده است. معلم عزیز، روز بزرگ را برایت تبریک میگویم. میتوان در سایه آموختن، گنج عشق جاویدان اندوختن. اول از استاد یاد آموختیم، پس سویدای سواد آموختیم. از پدر گر طالب تن یافتیم، از معلم جان روشن یافتیم. ای معلم چون کنم توصیف تو، چون خدا مشکل توان تعریف تو. میتوان در سایه آموختن، گنج عشق جاویدان اندوختن. روزت مبارک معلم عزیز. الیف شفاق میگه دنیا با دیگه بزرگ میمانه، دیگه که آشی مهم درو میپسن. اعمالمان، احساساتمان، حرفای ما، حتی فکرهای ما را داخل این دیگ میریزن. برای همین باید از خودمان بپرسیم که چه چیزی به این آش در همجوش جهانی اضافه کردیم؟ دلخوری، عصبانیت، خودخواهی و خشونت، یا عشق، ایمان و هماهنگی؟ تشکر میکنم از محصلین ارجمند ما بابت تهیه کلمه‌های خیلی زیبایشان و از مناسبت بابت نشرش. در این قسمت برنامه فرصت را با مایک را واگذار میکنیم به محصلین عزیز ما که صحبت دارن یا هم پیام تبریکی برای معلمان عزیزمان. محصلین عزیزی که میخواین صحبت داشته باشین لطفاً دستتان بالا بکنین، نامتان را به خانش میگیریم و میتونین که صحبت داشته باشین. من امروز دیگه 6 تا میشنم. سلام علیکم. چه میکنم؟ نه خدا. نمی‌کنم. بانو کوثر شما صحبت کنین. فکر کنم که مایک سالنگی صاحب مشکل پیدا کرده. کوثر صافی مایکتان اگر روشن صحبت کنین. احترام تقدیم شما و همگی مسئولین عزیز حضور دارم. شما ما آرزومند هستم که صحت و سلامت. صدایتان پخش شد. مایک نزدیک بگیرید.
آها. کوثر صفی هستم، محصل سمستر 2 دیپارتمنت مشاوره و همچنین نماینده صنف خود و در این روز پربرکت و پرفیض و خیر خجسته میخوایم روز معلم و تمام اساتید بزرگوار و سختکوش و متحد و با تلاش خود تبریک بگویم و از خداوند برشان عمر پر از فیض، برکت و کامیابی خواهان هستم. خیلی خوشحال هستم که بالاخره بعد از یک مدت خیلی طولانی تانستیم که در یک جمع باشیم که از زحمت ها، از تلاش ها و از فداکاری های استادای خود قدردانی کنیم. اما شاعر است که میگه گرچه اسکن جان برای حفظ کشور میدهد، جان شیرین بهر ننگ قوم خود سر میدهد. با تجاوزهای دشمن سخت کیفر میدهد، تا بنای ظلم و استبداد را در میدهد. این شجاعت را معلم درس از بر میدهد. عاشق قوم تو یا شیدای ملت گویمت، ای معلم بانی کاخ سعادت گویمت. از این که بر ما یک دنیای پر از سعادت، پر از روشنی و یک آینده پر از دستاورد میسازین، ما را راهنمایی میکنین، ما را پرورش میتین، ما را هدایت میکنین. یک دنیا ممنون. و آرزوهای دیرین ما که خواندن درس و تحصیلات بالا بوده تانستیم ما از طریق دانشگاه آنلاین زن به او برسیم و خودم شخصا خیلی امیدوار به این هستم که بالاخره حداقل اگر من حضوری نتانستم از طریق آنلاین من بتونم چپن فراغت خود بتن کنم و این برکت و این خوشی را تمامش از تلاش استادای خود میدانم. 2 سمستر درس خواندیم و خیلی خیلی با شخصیت های بزرگ، با شخصیت های نیک، با شخصیت های با عزت ما تانستیم که این دوره را سپری کنیم و یک بسیار جای افتخار است، چون بسیار به ندرت پیدا میشه کسی که بر ما این رقم از دل و جان درس بده. ما سمستر اول که خواندیم، سمستر اول بر ما این را ثابت کرد که اگر ما بخواهیم ما میتونیم که به یک جای برسیم. روانه ما میرویم و میرسیم. تلاش هایی که استادای ما میکنن، زحمت هایی که میکشن، او هم بدون کدام در نظر داشت مسائل مادی، بدون در نظر داشت مسائل اقتصادی، فقط و فقط به خاطر چی؟ به خاطر از اینکه یک خیرشان بر جامعه برسه و بر دخترها برسه و ما بتانیم از این طریق بر خود و خانواده و ملت خود خدمت کنیم. استادای ما هر کدامشان که در این مدت تدریس کردن نور چشم ما هستن. سخن است که میگن هر کس که بر تا یک کلمه رو میاد میته مولایت میشه و ما فراتر از او، بیشتر از او ما تانستیم که از اینجا بیاموزیم. من دعا میکنم که خداوند همگین استادای ما را و همچنین مسئولین عزیز ما را و بخش اداری و مؤسسین دانشگاه را خداوند با عزت و بابرو داشته باشه. در ضمن برشان از خداوند صبر، حوصله و استقامت میخوایم که وقتی که در این راه نیک قدم ماندن به خیر به خوبی پیشرفت کنند و در ضمنش از مسئولین عزیز، از صنفی‌های عزیزم، از همقطارهای عزیزم خواهشمند هستم که قدر این لحظات و این شرایطتان رو بفهمین. بسیار سخت بود او روزهایی که ما شما در خانه میشستیم و یک راه امید، یک راه روشنی ما بر خود نمیدیدیم و بالاخره که ما یک مسیر یافتیم. به نظر من استفاده هدرزمی کردن از این هیچ اسراف نداره. یک نصیحت پدرم همیشه در گوشم هست، با وجود که میگه من این 53 ساله آدم شدم مگه من محصل هستم. یعنی در طول زندگیت هر چقدر تو یاد بگیری بر تو کم است و به نظر من امی تشکر آموختن میکنم. یک هنری است که آدم ازش هیچ وقت پشیمان نمیشه. از تمام ممنون عزیزان صحبت های بسیار خوبتان. تشکر. ممنون صحبت های بسیار خوب شما بانو کوثر صافی و همچنان از همه محصلین عزیز تقاضا میکنم که وقتی فرصت براتان میرسه لطفا بسیار کوتاه در عرض 1 یا 2 دقیقه صحبت بکنین، چون خودتان میفهمین که دستازیات بلند است، باید به همه زن فرصت برسه. فرصت را واگذار میکنیم به محترم بانو دنیا سراج. بانو دنیا سراج، اگر صدای ما را دارین شما مایکتان را روشن بکنین، میشنویم حرفایتان.
صحبت را واگذار میکنیم. فرصت را به محترم بانو مریم میرزایی. شما اگر صدای ما را دارین بفرمایید، میشنویم از شما. سلام به همه. امیدوار هستم که همگی خوب و صحتمند باشن. امروز روز معلم است و من این روز بزرگ را به تمام معلمان، به خصوص آقای سالنگی، بونو عطایی، استاد تنین و سایر اساتید بزرگواری که در این برنامه هستن تبریک میگم. با پاس زحمات بی پایانشان شعر نوشتیم که دوست دارم به شما به اشتراک بگذارم. همه قبیله من عالم دین بودن، مرا معلم عشق تو شاعری آموخت. شعرم از اینجا شروع میشه. البته تو نه فقط واژه ها را با ما بخشیدی، بلکه ما را به دنیای از رویه ها بردی، جایی که جهل رنگ باخت و حقیقت متولد شد. در هر نگاهت شعله‌ای بود که سردی های ندانستن را می سوزاند. در هر سخنت گلی که در میان ذهن‌های خشکیده شکوفا می شد. روزها که از پس هم می آمدند، ما قدم به قدم با تو از تاریکی ها عبور کردیم، از دیوارهای نادانی، از جاده های پر پیچ و خم سؤال. تو نه تنها معلمی، بلکه فانوس راه که در دل شبهای ناآگاهی می درخشی. هر کلمت چون بذری در خاک ذهنهایمان به درخت تنومند بدل شد. درخت کلیشه در دانایی دارد و شاخه هایش به آسمان بیکران علم می رسد. به تو که چراغ روشنی در دست داری سپاس می گویم. برای هر قدمی که همراه ما برداشتی، برای هر لحظه‌ای که صبورانه ایستادی، برای هر باری که دل به دانستن ما بستی، تو که هرگز از پا نیفتادی، حتی وقتی بادهای ناآرام زمان وزیدند. روز معلم روز توست، روز کسی که بی هیچ انتظار، بی هیچ تردید علم را هدیه داد و ما را از بندهای ندانستن رها ساخت. سپاس. تشکر میکنم. یک جهان ممنون از وقت گذاشتن و از کلمه بسیار زیبایتان. فرصت را واگذار میکنیم در این بخش برنامه به محترم بانو مهتاب اکبری. محصلین عزیز وقت صحبت میکنین در آغاز بسیار کوتاه فقط که محصل کدام رشته هستین را همیشه بیان بکنین. تشکر. سلام بانو مهتاب اکبری. سلام مندشتمونم آتایگو، آبایگو، لالایگو، آقایگو و همه استادای گل را. اول روز معلم را به تمام معلمات تبریک میگم. امیدوارم که خوش باشه. مهتاب اکبری هستم از ولایت غزنی، ولسوالی جاغره، قوم هزاره. به زبان آذرگی گپ میزنیم و محصل دانشگاه حقوق سمستر سوم اداره و دیپلماسی هستم. یک شعر هزارگی را نوشته کردم، میخوایم که بخوانم و قدر خوشم میشم که شما از شعر از من خوشم باید. یک دقیقه من همه صدا پخش کنم. بله روز شادی آماده، روز شادی و خوشحالی آماده. رسید در روز زیبای معلم، کتر ریزد تبریکی آماده. چقدر خوب بر روز معلم، یک روز در سال تعلیمی و تحصیلی آماده. شاگردا جمع شدند در دانشگاه آنلاین، بچه و دخترا بیخی آماده. بچه و دخترا بیخی آماده. هزاره ازبک و تاجیک و اوغو، هزاره ازبک و تاجیک و اوغو، کلش یک دل شده پاتی آماده. کلش یک دل شده پاتی آماده. پیام تبریک از ارباب و ملا، پیام تبریک از ارباب و ملا، در استادا تلفنی آماده. در استادا تلفنی آماده.
علیگو باید که آنلاین شویم به دانشگاه، در اونجا کل عاقلگی آماده، در اونجا کل عاقلگی آماده. معلمات در استقبال مردم در دانشگاه آنلاین به خوشحالی آماده. از هر شاگرد در استاد دلسوز بلده هر یکش سوغاتی آماده. استادای حقوق و طب و انجینیری و کامپیوتر ساینس همه قدریشی و نکتایی آماده. استاد علوم دینی و ثقافت در سر کوله و یالونگی آماده. هر کس در رواج فرهنگ خود خو کسی با چادر و دونی آماده. مهتاب با اشعار هزارگی خود تبریک گفت و دست خالی آماده. تشکر از اینکه گوش کردید. تشکر میکنم، خیلی دکلمه زیبا و خیلی سخن زیبا و شیرین به زبان شیرین هزارکی ما. ممنونتان بانو مهتاب عزیز، تشکر میکنم. فرصت را واگذار میکنیم در این بخش به بانو مدینه احمدی. بفرمایید، از شما میشنویم. سلام و درود خدمت همگی استادان گرامی، محصلین عزیز، مهمانان ارجمند. مدینه احمدی هستم، یک تن از محصلین سمستر ششم دانشکده روانشناسی، دپارتمنت روانشناسی دانشگاه آنلاین زن. من هم به نوبه خود روز معلم را، روز جهانی معلم را به تمام معلمین جهان، بخصوص معلمین نهایت عزیز و دلسوز و مهربان دانشگاه آنلاین زن تبریک میگم و یک تبریکی خاص و ویژه تشکری بسیار زیاد از استاد عزیز ما، استاد عادل جان زمانی دارم. شخصا برای خودم الگو هسته همیشه و انگیزه بخش هسته. البته ما یک ویدیو هم فرستاده بودم در قسمت، متاسفانه ویدیو پخش شد بدون صدا. فعلا میخوایم که همون متن را که فرستاده بودم در حضور همه اساتید ارجمند خود اینجا بخوانم. یک تشکری از روز جهانی معلم هست به زبان انگلیسی، میخوایم تقدیم کنم به همه اساتید ارجمند. In the name of Allah, thank you my teacher for being there at times when skies were gray. Thank you. Thank you my teacher for lending an ear when I had things to say. You showered love on me lavishly when no one seemed to care. You brought me joys untold to fill my heart with moments of gold. I would have felt isolated and lonely if you had not been there. I lack the words to let you know how much you meant to me, but I will profusely thank your God for you. تشکر بسیار زیاد. باز هم روز معلم به همگی تبریک. تشکر میکنم، ممنون شما. محصلین عزیز لطفاً متوجه مایکایتان باشین که مایکایتان روشن نشه به خاطر از اینکه برنامه خلال میشه. لطفاً متوجه باشین. ممنون شما، تشکر میکنم از صحبت‌های بسیار خوب و شیرینتان. فرصت را واگذار میکنیم به محترم بانو لینا عبداللهی. بفرمایید، از شما میشنویم اما خیلی کوتاه. سلام، عرض ادب خدمت معلمان عزیز، مهمانان گرامی و محصلان گرانقدر. امید است که هر جایی که هستیم خوشحال و سربلند باشین. لینا عبداللهی هستم از ولایت هرات، محصل زبان و ادبیات انگلیسی. تا بوسه نثار دستانت شود و تبریکیم را تقدیمت کند. هفته مقدس معلم مبارک. میگویند اگر میخواهی به کسی لطف کنی به او ماهی نده، ماهیگیری را به او بیاموز. سپاسگزار معلم چون شما در زندگی خود هستم که اندیشیدن را به من آموختید، نه اندیشه ها را. If it were not for teachers like you, all other professions would cause to exist in the world. Happy Teachers Days to amazing human. I am so proud to know. Thank you. تشکر میکنم، ممنونتان. فرصت در قسمت واگذار میکنیم به محترم بانو مریم نوری.
سلام و احترامات خدمت تمام اساتید و حاضرین در وبینار تقدیم میکنم. فرصت غنیمت شمرده و روز خجسته معلم را به تمام معلمین عزیز، مخصوصا معلمین پانتون آنلاین زن تبریک میگویم و بابت تمام زحمت هایی که برای ما کشیدن ازشان نهایت تشکری میکنم و امید که همیشه موفق و سربلند باشیم. تشکر. تشکر میکنم. ممنون صحبت ارزشمند شما. همچنان استاد پرواز بزرگوار دست شما همچنان بلند هست. در بخش صحبت استادا فکر میکنم حضور نداشتین که اسمتان رو صدا میکردم. بفرمایین، فرصت در اختیار شما قرار میدیم. بله، بسیار تشکر ملاله جان، شما زنده باشین و با زبان ساده روز معلم و به همه معلمان کشور، همه به مربیان و دلسوزانی که نسل جوان، نسل آینده را تربیت و تشویق میکنن تبریک میگم. مخصوصا به دانشگاه آنلاین زن این روز مبارک میگم که به چی کار فرهیخته مصروف هستن و جناب سالنگی عزیز، جناب عبدالفرید پاهنیار عبدالفرید سالنگی عزیز که زحمت بگذارن، وقت بگذارن و مصروف همین پرورش همین نسل جوان ما هستن. مخصوصا خودت خانم سالنگی عزیز که با مرهون زحمات خودت هستیم، مخصوصا پانزه زبان ادبیات ما محصول کار خودت هست که ما داریم. شما زنده باشین، سلامت باشین. یک واقع افتاد، شمس از یک دریا تیر میشد، از یک بحر تیر میشد، از یک آبگیر تیر میشد. مولانا هم راهش بود. مولانا رو گفت از ردای من خواهیم بگی، محکم بگیر و به بال من بیا و بگو یا شمس از آب تیر میشیم، غرق نمیشیم. مولانا گفت صحیح، به اعتقاد کرد و برای افتادن. از راه تیر، از آب ارباب پای میموندن، پای تا بجلکشون میرسید و دیگه پیش نمیرفت، دیگه غرق نمیشدن و یا میگذاشتن از آب. یک وقتی مولانا گوش کرد که من میگم یا شمس و از آب تیر میشم، خود شمس چی میگه؟ شمس گوش کرد دید که میگه یا الله. گفت خوب ای که یا الله میگه، من چرا خیلی الله نگویم؟ من چی کار هستیم که من یا شمس بگویم؟ این هم شروع کرد به الله گفتن. هر یالایی که میگفت 10 سانتی پایان میرفت، هر یالایی که میگفت تا زانو رسید، دیگه تا پای بالاتر از زانو رسید. یک وقت شمس متوجه شد که ردایش کش میشه و زمین، دید که مولانا غرق شده میره. او چی کار میکنه؟ یا الله میگو، یا الله نگو که دیگه میمونی، یا شمس بگو، شمس معلم توست. یعنی شما هر چند سکندر زمانی به پیر مرو در خرابات، نقش معلم قدر زیاد است در زندگی که شما را ره مینماید، شما را، یعنی پیران سخن به تجربه گفتند، گویم هر چند که پیر شوی پند گوش کن. یعنی پیرایی که گذاشتن اینا سر سفید کردن، اینا کار کردن، اینا زندگی را حاصل کردن و دیدن و شما نباید رو فراموش کنید. با اون نسبت نقش معلم بسیار زیاد است. ولی به هر حال در کشور مشکل دیده ما و سخت و رنجیده ما، معلمای ما واقعا زیاد کار کردن، زیاد زحمت کشیدن و محصول کارشون امروز ما میبینیم که ما یک قشر بسیار فهمیده و روشن فکر داریم و یک قشر روشن فکر و روشن ضمیر ما، اما این قشر مایکتون رو خاموش کنید لطفا. اما این قشر روشن فکر و روشن ضمیر ما اما در یک حالت قرار گرفتن که این حالتی نیست که ابدی باشه. این حالت وضعیتی نیست که دائما حال به یک سان باشه و میسان بگرده. این حال تغییر میکنه، این وضع تغییر میکنه و ما خوشبختانه امروزه از اثر کوشش تلاش معلمای خود ما یک فیصدی بزرگ باسواد در جامعه خود داریم. همین افغانستان رو متهم میکردن به این که 10% باسواد داره. در سالهای 90، در سالهای مثلا 50 خورشیدی، 60 خورشیدی، دهه 60، دهه 70 خورشیدی، در این سالها متهم میکردن که فقط 10% باسواد داره و 90% جامعه بیسواد است. امروز خوشبختانه تا بیشتر از 50% جامعه ما باسواد است و این سواد به دست میخوره. بالاخره یک روزی کار خودم میکنه. هیچ تشویش نکنید. ما آتش زیر قوق زیر خاکستر هستیم. این باسوادی ما، این فهم ما یک روز کار خود به جای میبره
بسیار تشکر از تک تک شما عزیزا. من میخواستم از خود بگویم من یک معلم هستم، هم آثاری وجود من معلمی است. من هر چی که دارم در این معلمی ارائه میکنم. شما رو میخوایم بیاموزانم، یاد بتم، تشویق کنم، تشریح کنم، راهنمایی کنم و ارشاد کنم به جاهای بهتر، به خوبی های زندگی دست بیازین. یعنی آرزویم است و امیدوار هستم به این کار موفق باشم. بسیار تشکر ملال جان، بسیار تشکر. سلامت باشین. همین مقدار از من. تشکر میکنم. یک جهان ممنون صحبت‌های ارزشمند شما استاد بزرگوار. چقدر مطالب ارزنده را ارائه کردین و همچنان از حضور ارزشمندتان در برنامه امشب. روز معلم یک بار دیگه به شما مبارک باشه. دوباره فرصت را واگذار میکنیم به محصلین عزیز. بانو مشکان حبیبی، لطفاً کوتاه صحبت بکنین که به همگی فرصت برسه. آغاز سخن یاد خدا باید کرد، خود را به امید او رها باید کرد. سلام و درود دارم خدمت رئیس صاحب جناب عبدالفرید سالنگی، معاونیت علمی بانو زمانی عزیز و معاون امور محصلین بانو اشمانی عزیز و تمام اساتید گران ارج. روز معلم یادآوری و شکوه عظمت زنان و مردان پاکبختی هستند که در طول تاریخ در عرصه تعلیم و تربیت زیباترین جلوه عشق و ایثار را به نمایش گذاشتند. معلم که خود محرم اسرار شاگردان و طبیب بیماری نادانان و شریک اندوه و شادی شاگردان است. ای معلم گرامی، از شما برای هدایتمان تشکر میکنم، از اینکه بهترین راه را برای ساختن امروز و آینده ایمان نشان داده اید، تویی که از هیچ ما را به همه چیز رسانده اید. و در آخر میخواهم که دکلمه داشته باشم و تقدیم دارم این دکلمه را به عنوان تحفه به اساتید گران ارج خود، استادان و معلمین دانشگاه آنلاین زن. سلام بر نام نیکت ای معلم، سلام بر نام نیکت ای معلم، درود بر عشق پاکت ای معلم. تو ای طبیب درد و درمان، توی عشق خاطره های دیرین، یاد آن روزهای خوب و شیرین، باز امشب جشن معلم برپاست، عجیب عشق توی این دل هاست. ای مظهر علم و جام بلال، یاد می کنم نام تو را من با غرور. نام تو شغل شریف انبیاست، نام تو شغل شریف انبیاست، یا نام تو شغل شریف انبیاست، یاد تو در ذهن من پیش خداست. برگ سبز شعر من در وصف تو، چون پروانه باشد بر شم تو. به نام خداوند بار تبارک، تو ای استاد خوبم روزت مبارک. و این روز را به همه معلمین، به خصوص به معلمان زحمتکش دانشگاه آنلاین زن تبریک و تهنیت عرض می‌دارم و از تک تک اساتید خود خیلی زیاد تشکر میکنم. واقعا خیلی زیاد زحمت میکشن. بازم تشکر از اینکه برای ما وقت دادین. خواهش میکنم. ممنون شما همچنان و ممنون از کلمه خیلی زیبایتان. فرصت را واگذار میکنیم به محترم بانو سبیتا سادات. آنکه نقاش است و نقشی ساخته، با قلم طرح نوی انداخته، در مسیر واژه‌های دوستی صد ریز آشنایی داشته. آنکه چون اسطوره‌های پارسی عین ولامی را به میم افراشته، هم ردیف انبیا و عارفان پوششی بر جهل جاهل بافته. آنکه آهنگ و کلام دلربا از برای درس خود آراسته، چشمه‌های معرفت جوشد ز او، دانشی از حد فزون انباشته. لحظه هایش پر شده از خاطراتی که ز دل و جان باخته. هرچه از عطرش ببویم کم بود، او گلستان ها ز گلها کاشته. آنکه معمار است و الگوی همه، لاله بر قلب خود بگذاشته. با صلاح علم در راه مراد، چون جلوداران به کفران تاخته. آن معلم، آن مربی، آن که او از فنونش عالمی پرداخته. او عزیز است و مقامش پاسدار، چون که یزدان نام او بنگاشته. عارفان باشد که چون قطع زمین،
هر کسی او را لگد انداخته، یعنی از زهد و کلام و علم او ذره ای از دانشش برداشته. با سلام و وقت بخیر خدمت همه حضار گرامی. سبیتا سادات هستم، محصل سمستر دوم دانشکده ژورنالیسم دانشگاه آنلاین زن. به نمایندگی از تمام همسنفان ما میخواهیم که فرصت را غنیمت دانسته و این روز خجسته را اولا به رئیس صاحب معزز و ثانیا به استادان بزرگوار دانشگاه آنلاین زن، خصوصا به استادان زحمتکش دانشکده ژورنالیسم تبریک و تهنیت عرض بدارم و ممنونتان. تشکر میکنم. یک جهان ممنون صحبت‌های خیلی زیبا و همچنان ممنون دکلمه بسیار زیباتون. فرصت را واگذار میکنیم به محترم بانو فرشته مهسا. سلام و درود خدمت هم عزیزانی که در جلسه مبارک حضور دارند و به تمامی اساتید گرانقدر، اهم از رئیس صاحب معزز استاد گرانقدر عادل زمانی و بقیه اساتید گرانقدری که از شروع سمستر تا به حال برای ما تدریس کردن، این روز خجسته و مبارک را تبریک و تهنیت عرض می کنم. من هم فرشته ایسار هستم، محصل سال سوم دانشکده روانشناسی دانشگاه آنلاین زن. آرزو می کنم که همه اساتید گرانقدری که برای ما تدریس کردن روزهای خوب و خوش را سپری بکنن و در هر سرزمینی که هستن نانشان گرم و آبشان سرد باشد. تشکر. تشکر میکنم. ممنون از صحبت‌های خیلی خوب شما. فرصت را واگذار میکنیم به بانو فرزانه صدیقی. فکر میکنم از مدیر صاحبان ما هم هستند. ببخشید مدیر صاحب که من متوجه دستان نشده بودم. بفرمایید از شما میشنویم. خواهش میکنم مدیر صاحب عزیز که بنیسته. بسم الله الرحمن الرحیم. ناره باشد که چون هیزم رسد، همچون مرشد شعله ها بر هم زند. به هر درس تو جانمان تازه گردد، جهان با نور تو زیبا گردد. معلم ای پیام آور دانایی، درود از باد ای خورشید رهایی. با عرض سلام و درود و ادب خدمت رئیس صاحب عزیز محترم ما و همچنان آمر صاحبای عزیز، رؤسای عزیز، مدیر صاحبان عزیز و محصلین و اساتید محترم. با امید از اینکه همتون جور و صحتمند باشین. من هم به نوبه خود روز معلم را از صمیم قلب و تک تک اساتید محترمی که اینجا تدریس میکنن و زحمت میکشن به خاطر دختران افغانستان، به خاطر دختران کشورشان تا باشد دستشان را بگیرد و به قله‌های بلند زندگی برسن، بسیار زیاد تبریک میگم و تشکری میکنم قلباً از زحمات همه ایشان. و همچنان روز معلومه به تمام هیئت رهبری دانشگاه آنلاین زن از رئیس صاحب محترم الی مدیر صاحبان عزیز تبریک میگم و تشکری میکنم از تلاش های شبانه روزیشان به خاطر رساندن دخترای کشورم به یک جاهایی که دختران کشورم آرزویشون ندارن. باز هم با اظهار سپاس و تشکر و دوباره باز هم روز معلم خجسته باد. تشکر میکنم. ممنون از صحبت‌های ارزشمند شما مدیر صاحب عزیز. در این قسمت مایک را واگذار میکنیم به محترم بانو نیلوفر عارف زاده. بفرمایید از شما میشنویم. ای معلم، ای عزیز، ای همیشه با جهالت در ستیز، روزگارت آفتابی باد و دنیایت زلال، تا قلم شد دست تو از تیغ تیز، گشت تاریکی مریض دادی روشنایی مرا، تربیت کردی در آبادی مرا، دادی آن دم درس آزادی مرا، یک جهان شادی مرا، خانه ات آباد باد. سلام حضور هم عزیزانی که اینجا حضور دارن، حضور استادان گرامی،
محصلین عزیز و همچنان دانشجویان عزیزی که اینجا حضور دارند، سلام به همگی شما تقدیم میکنم. امیدوارم که خوب و صحتمند باشین و روز معلم به نوبه خود به همه استادان گرامی تبریک میگم. البته نیلوفر عارفزاده هستم، محصل سمستر دوم طب معالجوی. ممنون. تشکر میکنم، بسیار زیاد تشکر از صحبت‌های بسیار خوبتان. بانو رقیه امیری از شما میشنویم کوتاه. سلام احترامات خدمت جناب رئیس محترم، تمامی اعضای که در این جلسه حضور دارند. امیدوار هستم همه دارای صحت و سلامت کامل باشند و از خداوند متعال شفای عاجل و کامل به جناب رئیس خواهان هستیم. به نوبه خود و به نمایندگی از صنف ما و سمستر ما، روز خجسته معلم را به تک تک شما عزیزانی که مصدر خدمت قرار گرفتین از طریق دانشگاه آنلاین زن تبریک و تهنیت عرض می دارم. معلم بودن تنها به این نیست که باید مدرس باشید. معلم بودن همین که تک تک شما عزیزان زحمت میکشین و تلاش میکنین تا این که برای ما زمینه تحصیل مساعد باشد. تبریک و تهنیت عرض می دارم. امیدوار هستم که خداوند متعال اجر و پاداش تمام زحمات شما عزیزان را که لحظه به لحظه برای ما ارائه میکنین بدهد. بنده رقیه امیری، نماینده و اول نمره سمستر دوم دپارتمنت فقه و قانون از پنجه شرایط هستم و باز هم سپاسگزاری میکنم از زحمات تک تک شما عزیزان. بیشتر از این وقت شما عزیزان را نمیگیرم. امیدوار هستم که خداوند متعال صحت و سلامت و اوقات خوش نصیب تک تک شما عزیزان بگرداند. السلام علیکم و رحمت الله. تشکر میکنم از شما، همچنان از صحبت‌های ارزشمند شما. فکر میکنم همه قدر صحبت که گرفتیم کفایت میکنم. ممنون پایان ارزشمند به همه شما محصلین عزیز. در این قسمت برنامه از همکاران بخش تکنیک ما تقاضا میکنم که دکلمه‌ای را که آماده ساختن به دست نشر بسپارند. آن که نقاش است و نقش ساخته، با قلم طرح نو انداخته، در مسیر واژه‌های دوستی سطر ز آشنایی داشته. آن که چون اسطوره‌های پارسی عین و لام را به میم افراشته، هم ردیف انبیا و عارفان پوشش بر جهل و جاهل بافته. آن که آهنگ و کلام دلربا از ایرای درس خود آراسته. چشمه های معرفت جوشد ز او، دانش از حد فزون انباشته. لحظه هایش پر شده از خاطراتی که ز دل جان باخته. هرچه از عطرش ببویم کم بود، او گلستان ها ز گل ها کاشته. آن که معمار است و الگوی همه، لاله بر قلب خود بگذاشته. با صلاح علم در راه مراد، چون جلوداران به کفران تاخته. آن معلم، آن مربی، آن که او از فنونش عالم پرداخته. او عزیز است و مقامش پاسدار، چون که یزدان نام او بنگاشته. معلم ای فروغ جاودانی، معلم مهر پاک آسمانی، معلم ای چراغ راه دانش، معلم آیه های مهربانی. مرا از جهل و نادانی رها کن، مرا با علم و ایمان و خدا کن. بیا ای گل تو از گهواره تا گور، مرا با علم و دانش آشنا کن. بیا ای گل تو از گهواره تا گور، مرا با علم و دانش آشنا کن. معلم معلم معلم. د تیارو پر ځای ډیوې بلول غواړي. د تیارو پر ځای ډیوې بلول غواړي. روښنايي د هر زمان دا معلم دی.
په روزنه د اولاد د وطن بوخت وي چې زړه سواند او مهربان دی دا معلم دی. د پروګرام په دې برخه کې بلنه ورکوم اغلې استاد عادله زماني د محصلینو د چارو معاون صاحب چې دا نننی پروګرام جمع‌بندي کړي. اغلې استاد عادله زمانی. تشکر از شما. قبل از اینکه ما صحبت شروع کنم احساس میکنم که دست معاون صاحب بالا هست. صحبت معاون صاحب صحبتی اگر داریم صحبت شما رو بشنویم بعد ما جمع‌بندی داشته باشیم. معاون صاحب بسیار. به نام خداوند لوح و قلم سلام عرض میکنم به همه اساتید عزیزی که در جلسه با ما هستم و محصلین نازنینی که هستم، به طور ویژه برخاص ریاست محترم دانشگاه آنلاین زن، معاون صاحب علمی، اعضای هیئت رهبری دانشگاه دکتر سرویس، همچنین رؤسای محترم دانشکده ها و مهمانان ویژه. اگه یک مقدار سر صدا اطراف ما میباشن میشنویم، همین الان عذرخواهی میکنم بابت. درست است معاون صاحب. امیدوار هستم همگی خوب و سلامت باشه و روز بسیار بسیار خجسته معلمه و همه شما عزیزان تبریک میگم. امروز روز بسیار ارزشمندی هست. همیشه وقتی که هنوز کوچک بودیم و هنوز خود ما در واقع نمیتونیم که خود استاد هم بودیم، یعنی من شخصا خود هنوز در اون جایگاه نمیدانم، ولی هنوز وقتی که در کسوت شاگردی بودیم روز معلم روز بسیار ارزشمند بود به ما و احساس ما بود که معلمین چه احساسی در چنین روزی دارم. حالا که رسیدیم به این مرحله که خب باز به لطف خداوند میشه گفت که حالا یک حدی از معلمی ایفا میکنیم، واقعا حس جالبی هست. یکی از افتخاراتی که من شخصا همیشه در زندگی و در رزومه کاری خود رو اشاره میکنم این هست که من شروع کارم با دانشگاه آنلاین زن به حیث یک استاد و یک کسی بود که مدرس باشه و اون هم در یک شرایط بسیار بسیار سخت به دختران افغانستان که او دور بودن و محروم بودن دختران ما از تحصیل و آموزش هست و این نقطه عطف هست در زندگی من و در کارنامه کاری که من با خود دارم. شاید بخوام بگم که یکی از قشنگترین نقاط و همین نقطه هست که من باور دارم درس دادن، تدریس و مدرس بودن خصوصا در چنین شرایطی در دانشگاه آنلاین زن یکی از بزرگترین افتخاراتی هست که میشه نصیب یک استاد یا یک کسی که بالاخره چیزی برای آموختن داره به دیگران داره باشه. و من شخصا همیشه خودم شخصی هستم که از آموختن و آموزش دادن لذت بردم، بیشتر از آموزش دادن لذت بردم. از کودکی همیشه معلم بودن یا چیزی به دیگران آموختن کار رویایی به نظر میاد که ارزش زیادی داشت و خوشبختانه که مسیر زندگی من همیشه قرار گرفت که تونستم در مسیر آن چیزی که در ذهنم بوده تا حدی برای جامعه عمل بکنم. این روزه به طور خاص و خاص به اساتید دانشگاه آنلاین زن تبریک میگم. تبریکی که دارم بسیار بسیار خاص‌تر و ویژه‌تر هست به خاطر از اینکه اینها کسانی هستند که عملاً چراغداران نور، دانایی و علم هستند در ظلمت سیاهی شبگونه‌ای که امروز در جامعه علمی افغانستان و طور خاص در بین دختران و زنان افغانستان وجود دارد. خیلی مسئله مهم هست. شاید امروز ما چون در قعر دریا هستیم یا در عمق یک مسئله هستیم درک نمی‌کنیم به طور کامل موضوع، ولی شما اگر چند سال بعد یا چند سال قبل اگر به این موضوع نگاه می‌کنید یا چند سال بعد که شرایط عادی‌تر باشه به موضوع نگاه کنیم می‌بینید که واقعا خیلی کار بزرگی هست. 500 استاد از سر تا سر جهان به صورت رایگان میایم، وقت خور، انرژی و زمان خود می‌گذارم به چی هدف؟ فقط به هدف آموختن یک موضوعی به دیگران و به هدف افزایش دادن سطح دخترانی که به نظر از اونها محروم هستن. خیلی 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 مبحث مهمی است و واقعا دست تک تکی اساتید از بوسیدن هست. من از همه محصلین عزیزی که لطف کردم پیام تبریک فرستادم به همه اساتید و
و ویدیو درست کردم، صحبت‌های خوب داشتم. تشکر می‌کنم. بذاریم یک شوخی معلم گونه هم داشته باشم. بهترین هدیه برای ما این هست که شما درس بکنیم، البته زیاد جدی نگیریم. هر کدوم از ویدیوها شما که دیدیم واقعا ذوق کردیم همه ما و خیلی به نظر ما قشنگ و جالب بود. ولی امیدوار هستم به همین اندازه که روی ویدیوها و روی پیام‌ها و روی همه موضوعات کار کردیم، روی درس هم کار بکنیم و بهترین نمرات و بهترین حاصل ما از شما داشته باشیم. هر کدام از شما که به جای برسیم، هر کدام از شما که فردای روز در افغانستان و در جهان نام داشته باشیم، بالاخره یک جایی در بین صحبت‌ها خو یاد میکنیم که ما در دانشگاه آنلاین زن بودیم، باور کنیم که همون کفایت هست به ما، همون موضوع به ما کفایت هست و احساس میکنیم که با این چیزی که باید رسید. خیلی وقت شما رو نمیگیرم. یک بار دیگه روز بسیار ارزشمند به اساتید نازنین دانشگاه آنلاین زن تبریک میگم. بسیار بسیار خوشحال هستیم که شانسی داشتیم که در خدمت اساتید باشیم. مفتخر هستیم به یک گنجینه بسیار گرانبهایی از اساتید و از عالمان علم و آگاهی افغانستان رو با خود داریم و امیدوار هستیم که روز به روز هم بر غنای گنجینه ما افزوده بشه. روز معلم یک بار دیگه بر شما مبارک باشه. وقت همگی شما بخیر و امیدوار هستم که بهترین ها در هر نقطه جهان که هستیم در روز و شب شما جاری باشه. دل به دل ما سپردی و گرمای وجودت را در سرمای تمام فرازها و نشیبها همراهمان کردی تا در یخبندان جهالت در جا نزنیم. چراغ دانشی که در دست ماست روشنایی از تو دارد. معلمان عزیز، یک بار دیگر روزتان مبارک باد. ممنون و سپاسگزار سخنان خیلی ارزشمند شما معاون صاحب گرامی و از جمع‌بندی کلیتان. حاضرین گرامی، به ختم یک ویژه برنامه علمی دیگر از دانشگاه همدان زن رسیدیم. ممنون حضور و ارجگزاری تک تک شما فرهیختگان. دلتان به نور و لطف خدا منور، مشام جانتان به شمیم بهار معطر و لطف روزگار بر ایامتان مقرر باد. هر روزتان مظفر، شب و روزتان خوش. خدا نگهدار. ای معلم، دیده‌ات سازندگی است، ایده تو راه و رسم بندگی است. بر لب خندان تو منت که نیست، هر دو چشمت علم تو بالندگی است. سوزش شمعت مرا در بر گرفت، آتش علمت به اعلا پا گرفت. شمع روی تو ندارد هیچ و کس، جمع مستان را نباشد بیچ و پس. علم خود را ریخته در ریشه ام، فکر و ذکرم تو شدی اندیشه ام. چشم شاگردان هنوز بر دست توست، بودن شاهد دانش دست توست. ښوونکي ورځ مبارک. افتخار ځای دی چې ډېر شیان ستاسو څخه زده کړم. ستاسو څخه مننه کوم د الهام راکولو لپاره ماته. موږ ستاسو سره کم ډېرو روزونکو ته اړتیا لرو په ښوونځي او پوهنتون کې. به مناسبت روز جهانی معلم، از یک کلام جانفزا 100 مرده احیا می کنی. هنگام تعلیم سخن کاری مسیحا می کنی. هر دم که می گویی سخن جان می دهی ما را به تن. در جان دمیدن در بدن اعجاز عیسی می کنی. با دانش خود هر زمان بخشی حیاتی جاودان. خضری و آبی زندگی در ساغری ما می کنی. دستت چو شد از گچ سپید، آمد یدی بیضا پدید. یعنی به هنگام عمل اعجاز موسی می کنی. نوحی و با کشتی خود ما را به ساحل می بری. چون ناخدایی با خدا رو سوی دریا می کنی. طاغوت ها شد سرنگون از ضربه گفتار تو. همچون خلیلی بت شکن رازی بت افشا می کنی.
موسی یدی عیسی دمی فرزند پاکی آدمی در کار آدم پروری پیغمبری ها میکنی. احمد معلم بوده است خود این سخن فرموده است با پیروی از نقش او نقشی خود ایفا میکنی. شغلی تو شغلی انبیا گفتی تو گفتاری خدا اقرأ باسمی گویی و درسی خود انشا میکنی. نادان که جانش مرده است کوری که دل افسرده است با معجزه خود هر دو را دانا و بینا میکنی. با مهر و با لطف و صفا دل را تسلی میدهی با دانش و دین و هنر جان را مداوا میکنی. جوینده‌ای یابنده‌ای در کشف استعدادها هر گوهری نایاب را با شوق پیدا میکنی. بس قوه ها آید به فیل از قدرتی گفتار تو هر غنچه‌ای نشگفته را چون گل شگوفا میکنی. انسان پروری گر در حقیقت بنگری در نقش شاگردان خود را تماشا میکنی. تنها نه با علم و عمل اندیشه ها می پروری از عشق در دلهای ما صد شور برپا میکنی. در پرتوی خود ساختی از ذره ها خورشیدها هر روز خورشیدی دیگر تقدیم دنیا میکنی. هرگز نداری غیر حق از حق تمنای دیگر گر غیر حق باشد یقین ترکی تمنا میکنی. هرگز نداری غیر حق از حق تمنای دیگر گر غیر حق باشد یقین ترکی تمنا میکنی. حرفایت را شنیدم در کلاس مهربانی. حرفایت را شنیدم در کلاس مهربانی. زنگ اول با تو خواندم یک سرود آسمانی. با تو قلب کوچک من شادمان و پرغرور است. در نگاه کیف دفتر شوق فرداهای دور است. ای معلم از صدایت میرسد آهنگ شادی. میرسد آهنگ شادی مثل باران روی گلها می نشانی رنگ شادی. معلم عزیزم روزت مبارک، روزت مبارک. دکلماسرا سرنوشت خوشمند محصل زبان و ادبیات انگلیسی در دانشگاه آنلاین صف. من معلم هستم. زندگی پشت نگاهم جاری است. سرزمین کلمات تحت فرمان من است. قصر پنهان است. قصدک‌های لبانم هر روز سبزه نام خدا را به جهان می‌بخشد. من معلم هستم. آخرین دغدغه‌هایم این است. نکند حرف مرا هیچ کس امروز نفهمید اصلا. نکند حرف ماند. من معلم هستم. هر شب از آینه ها می‌پرسم و کدامه شیوه وسعت نام خدا را بکشانم به کلاس. بچه ها را ببرم تا لب دریاچه عشق. غرق دریای تفکر بکنم. با تبسم یا با یکی بود و نبود. زیر یک طاقی که بود یا کلاهی که به خانه نرسید. قصه گویی بکنم تک به تک یا با جمع
بدود یا آرم. من معلم هستم. نیمکت‌های نفس گرم قدم‌های مرا می‌فهمند. بال‌های قلم و تخته سیاه رمز پرواز مرا می‌دهند. سپها دست مرا می‌خوانند. من معلم هستم. درد فهمیدن و فهماندن و مفهوم شدن همگی مال است. من معلم هستم. معلم عزیزم، ای آیت عشق و حکمت، روزت مبارک. من فرشته ایثار، محصل دانشکده روانشناسی دانشگاه آنلاین زن، به مناسبت روز معلم این پیام را با افتخار تقدیم می کنم. تبریک ویژه به تمام معلمان گرامی که با عشق و فداکاری مشعل دانش و آگاهی را به دست گرفتند. شما منبع الهام و راهنمایی برای ساختن دنیای بهتر هستید. روزتان مبارک، بزرگ مردان و زنان دانش و اخلاق. ای معلم، ای معلم، ای عزیز، ای همیشه با جهالت در ستیز، روزگارت آفتابی با دنیایت زلال، تا قلم شد دست تو از تیغ تیز، گشت تاریکی مریض. روشنی دادی مرا، تربیت کردی در آبادی مرا، با سه بخش و آه و زاه و دی، گشودم بال و پر، دادی آن دم درس آزادی مرا. یک جهان شادی مرا، خانه‌ات آباد باد، از تو هر عصر و زمان یاد باد. ای معلم، ای چراغ زندگانی وجود، غصه هایت یک به یک برباد باد. بر تو از حق داد باد، شادمان باشی تو را، محترم در هر زمان باشی تو را. ای معلم، ای جهان پر ز لذت های تو، در مقام عارفان باشی تو را، جاودان باشی تو را. In the name of Allah, Teachers Day celebrating silent heroes have appeared on a certain dot, and Teachers Day is an opportunity to remember the vital role teachers play in our lives. They not only impart knowledge but also inspire and guide us on the path of learning. By creating a safe and supportive environment, teachers help students discover themselves and develop their abilities. They build self-confidence in students by providing encouragement and support. Teachers Day is an opportunity to renew the covenant with traditional and social values. Let's all show our teachers how much they mean to us by honoring their tireless efforts and have their positive influence as changed our lives. سلام بر نام زیبایت معلم، سلام بر مشق و درس‌هایت معلم، فروزنده چون ماهی در شب تار، چو خورشید می درخشی وقت گفتار. تو عشق را در درونم ریشه داری، به من هم علم و هم اندیشه داری. چه نیکو فطرت و نیکو سرشتی، تو از یاران زیبای بهشتی. زنم بوسه بر دست پرفروزت، مبارک بر تو باد فرخنده روزت، مبارک بر تو باد فرخنده روزت. تشکر از حضور پربارتان. خوش آمدید.